خب بیننده عزیز و گرامی، ببینید که صدا و صورت به کدام شکل است تا اینکه انشاءالله برنامه را شروع کنیم و هیچ مشکلی در رفت برنامه انشاءالله که وجود ندارد. به اون خاطر باید دقت دید که یعنی که برنامه صدا و صورت به کدام شکل است و در رفت برنامه مشکلی وجود نداشته باشد. خب در فیسبوک برنامه رفته ایستاده است. می توانید که کدامی که در یوتیوب با مشکل مواجه است در برنامه را در فیسبوک تماشا کند. در دو کانال، یکی کانال اصلاح لایف و دیگر کانال اصلاحی انگلیش. در هر دو برنامه یعنی که رفته ایستاده است. هیچ مشکلی در رفتی برنامه انشاءالله که وجود ندارد. تنها ببینید که صدا و صورت و کدام شکل است و در رفتی برنامه با مشکل انشاءالله که مواجه نباشیم. در نظرسنجی اشتراک کنید، چون که نظرسنجی تأثیر خیلی خوب دارد. خب در 6 یعنی که گروهی فیسبوکی برنامه منبری مهاجر الحمدلله فعلا جریان دارد. گروهایی که 100,000 102,000 70,000 60,000 نفر اعضای این گروه ها هستند. الحمدلله برنامه منبری مهاجر پخش مستقیم ادامه دارد. میتونید که در این گروه های فیسبوکی یعنی برنامه را ببینید انشاءالله. چرا؟ چون ممکن است در بعضی از کشورها مثل روسیه یوتیوب مشکل دارد، ولی فیسبوک نظر به یوتیوب دیدنش آسانتر است و هم از نگاهی مصرف اینترنت ترافیک هم یعنی که مصرف کم دارد. به آن خاطر بیننده ما در فیسبوک هم خیلی یعنی زیاد است نظر به یوتیوب، چون افرادی که در کشورهای گوناگون دنیا، منظور از گوناگونی پاساژوروی یا اینکه کشورهای مربوط به یعنی چون تاجیکان زیاد در روسیه هستند، مشکلی کلی در یوتیوب هست و در اینترنت دارند. و همون خاطر فیسبوک بسیار هم قلای هست برای تماشا کردن. بتونید که برنامه را در فیسبوک تماشا کنید. ما هم تمام امکاناتی که وجود دارد به خاطر دیده شدن برنامه در شبکه‌های اجتماعی انشاءالله که کارمون انجام داده ایستادیم تا بتونن عدد بیشتری بینندگان ببینن. و سبب‌های تأخیرمون هم نماز عصر است که هر روز چند دقیقه یعنی که روزها درازتر شدن میگیرن. به اون خاطر انشاءالله که تا تاریخ 22 به همین شکل ادامه پیدا میکند و پس از اون باز روزها کوتاه شدن میگیرن، هر روز 1 دقیقه. پس وقت‌هایی که برنامه را شروع میکنیم انشاءالله که در ساعت‌های معین صورت میگیرد. به همون خاطر بفهمید که تأخیر ما یعنی به خاطر وقت است که امکان ندارد، چون وقت اول عصر هم که نماز عصر بخونیم هر دقیقه 2 دقیقه 2 دقیقه پیش می رود، 1 دقیقه 2 دقیقه. خوب الحمدلله که تمامی
آن چیزی که باید انجام میدادیم انجام دادیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، خدا را شکر میگوییم که امروز هم در خدمت شما عزیزان بیننده قرار داریم و عنوان برنامه‌ای که امروز تقدیمتان می‌گردد برنامه منبر مهاجر 415 شماره یا برنامه منبر مهاجر است و در مورد مقامدار ظالم، هر مقامدار ظالم، هر نفری که در مقامات امروزه کنونی رحمانوف کار میکند و ایفای وظیفه می نماید باید دقت دهد که وقتی نامش در اصلاح ذکر شد پس انتظار روزهای سخت باشد. چرا؟ چون که اگر چند تو نزدیکترین شخص به افراد عائله باشی، اگر چند تو نزدیکترین شخص به افراد مقامات امنیتی باشی، به مقامات ملیسا باشی، ولی وقتی که نام تو به فساد و به جنایت توأم یا یک جا با نام تو ذکر شد و قهرمان منفی برنامه های اصلاح گردی که البته ما هرگز شما رو یعنی تحقیر و تهمت نمی کنیم و امکان ندارد که ما یک نفری که اون یعنی هیچ گناه نداشته باشد ولی ما اونا با اتهام یا با گناهی که انجام نداده است نسبت او چنین یعنی که کار را انجام دهیم. چرا؟ چون این یک مسئله غیر قابل قبول و غیر قابل تصور در ما هست و ما امکان ندارد که چنین کار را انجام دهیم. واقعا امروز در برنامه که منظور شما میگردانیم بخوایم درباره یک واقعیت مهم و خیلی جالبه که در روزگار امروز ملت ما یعنی که درس خورده هست براتون با شما صحبت نماییم. واقعیتی که امروز بسیاری از منصبداران ظالم، فسادکار و ستم پیشه رژیم خوناشام و دیکتاتوری رحمانوف از این مسئله خیلی هراس دارند. سالهای دراز است که انا همین یعنی که مقامات گمان میکردند که منصب یک سپر و یک راهی ابدی هست که براشون باقی میماند. فکر میکردند که مردم هرگز جرأت سخن گفتن در مقابل این ظالمان و جنایت پیشگان ندارند. باور داشتند که شکایت ها در پس درهای بسته میمانند و با دادن مبلغ های با آزاده با رستم به افراد نزدیک و این سمیکه یعنی که آنها آزاد میگردند و ظلم آنها هیچگاه فاش نمیشود. چرا؟ چون که وقتی مردم ننوشتند، برای چی است که ما همیشه میگوییم ملت و مردم عزیزم نویسید تا اینکه آن چیزی که شما از منطقه، ناحیه، شهر، ولایتی که هستید و از آن جنایت های مقامداران آگاهی دارید یا افراد نزدیک و مقامداران آگاهی دارید، پس نوشتن شما سبب آشکار شدن انا همون جنایتکار و جنایت پیشگان میگردد که این سببی و وضعیت بد گرفتار شدن آن مقامات می شود. اما واقعا ملت و مردم عزیزم باید بدانیم که دیگر روزگار و زمان کاملا دیگر شده است. امروز هر یک کارمند دولتی و مقامات رحمانوف، هر یک رئیس ناحیه، هر یک پروکورور، هر یک سود، هر یک رئیس جماعت، کارمند امنیت و هر منصبداری دیگری که در مقامات امروزه رحمانوف کار میکنند باید بدانند که در عصر اطلاعات زندگی دارند، نه در عصری که از یعنی که مبارز در یک کشور اروپایی یا دور نشسته توسط شبنامه با مردم پیام میفرستد که ما آماده ایم انا این کار رو میکنیم. نه، حالا فعلا در عصر اطلاعات ملت و مردم زندگانی دارند که هر اطلاعاتی که از داخل از جنایت های رژیم جنایتکار رحمانوف آشکار می شود، این یک ضربه اهلی که به پیکره این رژیم ظالم است. دیگر نمی توانند مردم ترسانند و حقیقت پنهان کنند تا اینکه آن جنایتی که آنها انجام دادند آن یعنی به همون شکل پوشیده و پنهان مستتر باقی میماند. امروز یک نامه، یک نوار، یک عکس و یا یک حجت میتواند دیوار خاموشی را بشکند. دیواری که رحمانوف توی 35 سال این دیوارهای بسته مستبدانه ظالمانه زندان بوده ملت را با آن دیوار ترسانده است و مردم با مشت‌های آهنینش ضربه بر دهان ایشان زده است. حقیقت با صدها
هزار نفر توسط انا همین شبکه های اجتماعی میرسانیم. اگرچنده که با در واقع جنگ قرار داریم، نبرد اطلاعاتی، آنها هر چون پول دارند، قدرت دارند، شناس دارند، مقامات یعنی که وزارت داخله دارد، امنیت دارد و اینها با هر شکل و واسطه و راههای بر علیه مخالفان و آزاداندیشان در خارج بوده هم کارهای خودشان انجام میتیند. اما ان الله که وقتی که حق هست و حقیقت هست و الله داریم که اون عادل است و اون یعنی حکمش عادلانه هست، امکانی خاموش کنانیدن حق گویان از طرف یک عده ظالمان امکان ناپذیر است و این یک فکری بده است که آنها فکر میکنند ما پول داریم، قدرت داریم، وزارت داخله داریم، امنیت داریم، اما عادل بودن الله ما و شما برای همه ما و شما معین است و ما تنها و تنها تکیه بر او داریم و همیشه دعای ما هم در نزد الله همین است که ما را یک دقیقه لا تکلنا علی انفسنا، ما را هرگز به نفسای خودمون توکل کننده نگذار. ای الله، تو هستی متکای ما، تو هستی وکیل ما، تو هستی حامی ما. تو در قرآن کریم برای ما گفته ای که من حمایت کننده شما هستم ای مؤمنان، پس ما هم توکل کننده بر آن خالق و بر آن رازق و بر آن الله که ما و شما و رحمان و فی ظالم را نیز خلق نموده است، ما به اون توکل داریم. اگر رحمان قدرت دارد، اگر رحمان پلیس دارد، اگر رحمان امنیت دارد، اگر رحمان همه آن چیزی که میخواهد در آن واحد برایش مهیا میگردد و بر علیه ملت مبارزه میبرد و هر جنایتی که خواسته باشد انجام میدهد، ما خالق داریم با نام الله رحیم و غفور و آن خالقی که رحمان و نیز او آفریده است. پس خالق ما یک است، ولی در بدگوهری، در پنداری منفی و شوم بودن رحمان و همه ما و شما آگاهیم، اما همه آنچه که دارد در نزد قدرت و اقتدار خالق ما هیچ ناتوان و عاجز است. بسیاری از منصبدارانی که دیروز خودشون قدرتمند می حسابیدند، امروز هر سحر با ترس سامانه یعنی که اصلاح حمید رویان تماشا میکنند تا ببینند که یکی نامش فاش نشده است. ولی انشاءالله که اون خوف و اون حراسی که تو داری ای مقامدار ظالم امروز نشر نشد، فردا نشر می شود. اگر امروز امکانات ما کمی ضعیف است، ولی فکر نکن که ما را کاملا محو و نابود کرده اید. ما الله سبحانه و تعالی هر راه را که هر دروازه را که با حکمت ازلی خودش بست، پس برای ما راه های دیگری را نشان میدهد که با این راه این کار انجام داده، تأثیر او تا اینجا بود و از این پس این راه را انتخاب کن تا اینکه تأثیر او بیشتر و بیشتر باشد. اینجاست که ما همه راه و تلاش و کوشش های خود را به خاطر باز هم افشا نمودن جنایت های مقامدار رحمانوف هر ساعت و هر دقیقه کوشش داره. زیرا وقتی که یک مقامدار صبح از خواب بیدار می شود و فکر می کند که مبادا یکی از جنایت های من در اصلاح نشر شده باشد، می داند وقتی نامی انا همون مقامدار همچون ظالم و فسادکار و غارتگر و حق مردم خوار در یعنی که اصلاح نشر شد، دیگر آن را یعنی که نمیتواند که به ما بگوید که آن را دلیت کن یا محو کن یا از بین ببر. چرا هیچ نواری که از شما تا امروز در اصلاح نشر شد، یعنی که ما خودمون اون حذف نکردیم و الله هم شاهد است و ملت هم شاهد است. حتی بعضی از برادران بعضی نامه ها دیاتون باشد، نامه نورآباد بود، مقالش نشر شدگی بود ولی خود نوار نشر نشد، چون که در عددی که میگذارن فراموش شدگی است. منظور من ثبت نکردم، یعنی من فکر کردم که مثلا 51 بود است، فکر کردم 351 نشر شده است، فکر کردم همون 51 است. و همون خاطر حتی گمان میکردن که گویا مقامدار ما رو خرید است، در حالی که ما وقتی آگاه شدیم در حال نشرش کردیم. چرا؟ چون اصلاح خریده و فروخته نشده است. اقتدار و عزتی که الله برای اصلاح داده است دقیقاً انا همین است و مقامدار هم میداند که وقتی نامش همچون یعنی ظالم و فسادگار و غارتگر و حق مردم خوار در اصلاح نشر شد، دیگر آن آب و روی ساخته و مقام بر دروغی که دارد فعلا با اون مقامش اون دیگه حفظ کرده نمیتواند. آن وقت مردم
انا همون مقامداری که در هراس است میشناسند، او را همسایه هاش میشناسند، خش و تبارش میشناسند و تاریخ نیز انا همون نفری که در اصلاح نامش ذکر شد با همون عملهایت همیشه تو را ای مقامدار ظالم یاد میکنند. بعضی از نفرانی هستند که با من می نویسند، میگن به خدا قسم همین مردک همسایه من زن کودکش خطی اویله ما رفت آمد داره، من نمیدونستم که ای تا ظالمای. میگه پیش میدیدیم همچون همسایه سلام علیکم همسایه خوبی میگذاشتیم، بازی میگه میبینه سلام میکنه، تا نگاه میکنه چی نگاه دوری یکون چیز دیده، میگه میفهمم که در حیاتش یکون کلمه بد با همسایه ها نمیگفت، یعنی خودش به یک شکلی تکمیلی که نشون میداد. ولی وقتی همسایه امروز با مانند عادی یکم تنگاش میکنه، میفهمه که چی جنایتی که من انجام دادم در اصلاح نشر شده است، همه مردم دیده است. و میگه کسی نگاه داره تا همون سایتوی زپریشونی را نگاه میکنی، یا که من نفهمیدم سلام دادم، من گناه کردم سلام دادم و همین سلام همسایه‌تون هر روز سلامت میتیم، نه تو کجای را دیدگی. یعنی حتی خودی همون ظالم مردم وادار به دیدن جنایتاش خودش میکند. برای چی؟ انتقنی الله التي ينطق كل شيء، چون که در روز قیامت تمام اعضا و جوارح انسان صحبت میکند. وقتی که یعنی که چون که الله سبحانه و تعالی عادل است و هرگز ظلم نمیکند به هیچ کس، وقتی در روز قیامت اعضای بدن انسان صحبت میکند که بله با من این کار کرد، با من زبان این دروغ را گفت، این جنایت را کرد، این غیبت را کرد، یعنی با من رفت با پا، یعنی که زبان میبرارد، انا همون ظالم در حالی که ممکن است اون همسایش اصلا نفهمیده باشه چی گپ است، ولی با یک نگاهی که او را نگاه میکند میفهمد، فکر میکند که یعنی همین همسایه من در کجای دیدگی و او اصلاحی بس باید یا تهدیدش کنم تا اینکه بترسه دیگه تماشا نکنه. ولی شما دیگه به این شکل امکان ندارد که مردم از دیدن جنایت های خودتان یعنی فکر کنید که دیگه مردم شما رو نمیبینند. نه هرگز نیست. انا اینا میگن واقعیت ها و اون چیزی که اصلاح در داخل کشور و داخل مقامات ظالم تا امروز انجام داد. امروز ما درباره قدرت کلمه، قدرت حقیقت و قدرت مردم صحبت میکنیم با ملت و مردمان، درباره اون که چرا بعضی مقامداران از یک مقاله و از یک نوار اصلاح بیشتر میترسند نظر به صدها مجلس حکومتی، چون که در مجلس حکومتی سپیکتاکل های همیشه ماننده که یک آمارهای بر دروغ را استاتستیک و آمار رحمانوف میگوید در نزدش و آنها را در پیش مردم برآمده و قرائت میکند. انا امسال وزارت کشاورزی فلان کرد، وزارت داخله فلان خیلی جنایتکار قپید بازداشت کرد، وزارت فلانی فلان کار کرد، در حالی که 90% اون پریپیس و دروغ است. چرا؟ چون که میخواهند در روی رحمانوف توف کنند و اون فریب کنند و شرمنده و رسواش کنند. اما اصلاح بر علیه اون آمار و استاتستیکی که رحمانوف در نزد مقامداران و در نزد کامراهای شبکه‌های تلویزیونی تاجیکستان میبرد صحبت میکند و از گویا این که 110 115 120 تا 200 یعنی که فایز اجرا شدن همه آن امرها و فرمانهایی که در نزد وزارت و کمیته ها گذاشته شده است گویا اجرا شد. ولی اصلاح با نشر یک مطلب، با نشر یک نوار میتواند تمام آن صحبت 1 ساعته و 2 ساعته رحمانوف را در نزد شبکه های تلویزیونی و مقامداراش برملا سازد. پس آیا این برای رحمانوف خوشایند است؟ رحمانوف که در مورد جنایت ها و کارها یا اینکه هر کاری که در کشور میگذرد به شکل گویا در نزد مردم اگر در آخر سال در پیام شام نباشد، در میانه های سال مثلا در مابین های سال نغره میروه یا اینکه یک منطقه میروه در اونجا چند مردم جمع میکند و صحبت میکند، 2 ساعت 3 ساعت گویا با مردم صحبت دارد و وضعیت و حالت به شکل میفهماند و تمام رئیسا و ناحیه ها را جمع میکند به آن منطقه میبرد تا در اونجا صحبت کند. ولی در عین زمان وقتی که اصلاح میدارن مردم تماشا میکنن، همان مقامدار تعریفی رحمانوف که در نزدش ایستاده دستا پیش بر بله جناب عالی ما خدمت دهیم گفته، ببیند که انا این دزدی کرده است، انا این کار انجام داده است، انا این شکل کرده است. شما میدانید که چقدر وضعیت این ظالمانی که در مقابل رحمانوف میستند و گویا اینکه رحمانوف را به شکل تعریف و توصیف و تمجید میکنند چگونه شرمنده میشود. پس بیننده عزیز و گرامی، اصلاح الحمدلله تا امروز کارهای خوب را برای این ملت انجام داد. ان شاء الله عملکردهای ما که در نزد احکم الحاکمین الله معلوم هست و زحمت شبانه روزی برادران جان برکفی کارمندان اصلاح که الحمدلله
با بهترین شکل و وجه ادامه دارد. این را الله و این را ملائک شهادت میدهند و این چنین ملت و مردم تاجیک نیز از عملکرد برادران و خواهرانی که شبانه روزی در اصلاح خدمت‌های شایان خودشان دارند. چرا؟ تا اینکه این ملت از بنبستی اقتصادی، فرهنگی، از بنبست‌هایی که این رژیم ظالم بر علیه این ملت انجام داده است هر چه زودتر خارج شوند. اولین کاری که اصلاحیان انجام می‌خواهند بدهند این رسانیدن و افشا کردن و برملا کردن جنایت‌های مقاماتی دزد و غارتگر رحمان و فضل که الحمدلله ثم الحمدلله با وجه نکو و با یک شکل زیبای برای ملت و مردم تا امروز تقدیم گشت و از این به بعد هم انشاءالله با شیوه‌های گوناگون دیگری که برتر از اون یک مجموعه اصلاحی که یک کانال تمام نوارهایی که ملت و مردم آن را دیدند و تمام جنایت‌هایی که آشکار شدند و تمام نوارهایی که محفوظ است از آن جنایت‌های انجام دادگی که میلیون ها بار آن را دیدند و حدود 220-230 میلیون نفر کاملا از همه آنچه که گذشت آگاه گشتند و دیدند و فهمیدند. یعنی تقریبا میتوانیم بگیم 25 برابر تاجیکستان امروزه مردم تمام مطالب و برنامه‌های اصلاح را دیدند. امروز در این چند روزی که نوارهای اصلاح مسدود هست و یا اینکه نمیتوانند نوارهای جدید را ببینند، آنها مطالب اصلاح را چه در سایت در پایگاه اصلاح و چی در فیسبوک یا چی در تلگرام تمام آن چیزی که نشر می شود همه آنها را به خوبی خوانده ایستادند. عدد خواننده الحمدلله با مراتب بالا و بالا رفته است. چرا؟ چون که خواننده آن جنایت هایی که مقامات انجام دادند تنها فعلا توسط مقاله ها که هر روز هم الحمدلله نشر می شوند ملت و مردم عزیز آن را می خوانند. بیننده عزیز گرامی، باید هر یک کدام ما و شما بدانیم و آگاه باشیم که ما دست بردار و یعنی آرام و سکوت در مقابل رژیم ظالمانه رحمانوف انجام نمیدیم. برنامه امروزه را بیننده عزیز گرامی با دقت ببینید. چرا؟ چون که سیاست معلوم است که ریا هست. یعنی آن چیزی که انسان انجام میدهد اون عمل اگر به خاطر الله باشد پس اون باید به خاطر الله انجام داده شود و تا اینکه الله خودش بداند این کافی است. چون که اجر و پاداشی که الله برای عاملین، برای انجام دهندگان اعمال خیر انجام میدهد به مراتب بیشتر از اون چیزی که مردم آن را میفهمند یا نمیفهمند. و هدف از گفتن این برنامه و هدف از بازگو کردن این همه به خاطر تشجیع ملت و مردم است تا اینکه نگویند که نوشته های ما چه تأثیر دارد. نوشته های شما تأثیر خیلی بزرگ دارند. به خاطر بیشتر کار کردن، به خاطر بیشتر معرفی کردن، به خاطر بیشتر آشنایی پیدا شدن مردم با این برنامه های اصلاح باید ما بگوییم تا اینکه ملت و مردم از آنها به خوبی آگاه گردند. مقامداران ظالم باید بدانید که نامد در اصلاح برآمد، پس انتظار روزهای سخت باش. زیر این عنوان وقتی برنامه میگذاریم زیرا حقیقت دیر یا زود یعنی که راه خودش پیدا میکند. ما و شما در گذشته نه چندان دور آغاز برنامه های مطالب اصلاح که در اصلاح سال 2017 18 19 از همان آغاز سال اگر دقت داده باشید لایقشاه قناعتزاده یا قناعتشاه لایقزاده رئیس غرم که در نظر به جای محمد طاهر ذاکرزاده را بگیرد و با حدود 9 مطلب کاملا از رئیس رشت یا غرم برکنار و یعنی که شخصی که محمد طاهر ذاکرزاده یعنی شخصی که نسبتی قناعتشاه لایقزاده معلومات های جدی را برای ما پیشنهاد کرد و سبب گشت که اون رئیس پارلمان کشور شد. ولی باز هم افراد پیدا شدند که خیلی معلومات های جالبی را من گمان میکنم که خود همین قناعتشاه لایقزاده و کمانده که تشکیل نموده بود تشکیل کرد تا اینکه ما نسبت محمد طاهر ذاکرزاده جنایت های بیشتر و بیشتر او را نشر کنیم که یعنی باید اون در دویم دوره هم رئیس می بود کلیزیرک. ولی الحمدلله که یعنی فجعلنا بعثهم بینهم یعنی الله خلق میگه بعث در بین خودشون قرار دادن یعنی که دعای رسول اکرم بود که همیشه میگفت بعث میان خودشون بگردون جنگ و
جنگ محمد طاهر ذاکرزاده با قناچال اخزاده سبب های گشت که هر دوش یعنی که برکنار شدن و محمد طاهر ذاکرزاده برای دوره دوم رئیس پارلمان دیگر انتخاب نشد. یک فیضلی ایدیزاده رئیس کنونی پارلمان یا اینکه رئیس پارلمان کنونی برادر زرینه ایدیزاده انتخاب شد. خوب دیگر یک شخصی را گرفتن، یک تراشه از بوم افتادگی را آوردن مادن که اصلا یگان نمود خیلی یعنی فونکسیای عمل کننده را ندارد، چون دید رحمانوف که شخصانی که سابق کار کردگی هستند و امبیسیه ها دارند امکان مشکل ساز بودن براش میتونن داشته باشند. بعض یک شخصی کاملا یک تراشه از بوم افتاده را آورد در جای محمد طاهر ذاکرزاده گذاشت، چون که در پارلمان انتخاب یا منتخب ملت و مردم نیست. پارلمان یا رئیس پارلمان، خود پارلمان با رئیس آن منتخب خود رحمانوف است. هر نفری که باید شامل پارلمان باشد و یعنی که اون انتخاب خود رحمانوف است. پس این عملکرد اصلاح بود و این هیچ کس این کار کرده نمیتواند. یعنی در مورد پرکرور عبدالرحیم بود، اگر دیاتون باشد که از یعنی که یک خوجندی که در ولایت قرغان تپه بود، بعد از نشر جنایت ها و بعضی از کارها دیگه کاملا از سیستم پروکراتور دفعش کردن رفت. این هم یعنی که آن کارهایی که اصلاح نسبتش نوشت. در مورد یعنی که رئیس سابق پنج ظریفی، در مورد رئیس جیهون، در مورد یعنی که این همین نفر نوی که فعلا در رومید از وظیفه گرفتنش، یعنی میرزای وخرسند که دو برنامه تقریبا یک ساعته برای جنایت های انجام دادگی، یک نمود جنایت انجام دادگی این میرزای وخرسند که تا باز گفتن باور کنید تمام جنایت هاش با دامادش، دخترش، شوهری طلاق کردگیش همش آماده به نشر هستند که تقریبا باور کنید 2 تا برنامه یک ساعت است. اگر برنامه هایی که چون که بسیاری بعد این یعنی که از 18 پلوس بسیاری بعد دارد، بچه ها مشورت دارند که جنایت های انجام دادگی این رئیس میرزای وخرسند 18 پلوس بسیاری بعد دارد. منظور که با افرادی که همین است، از امام خطیبای رامید سرکردگی تا معاونای امام خطیباش تا ملاهای ملا حسن و فلان یک جنایت های انجام دادگی در رامید که باور کنید دیگر از اندازه بیرون. ببینید که با یک نام گرفتن در بعضی چیزایی که در سمیکا نیوزی گذشته نشر شد، در حال میرزای وخرسند گرفتن و دختر دلشاد موندن که در مورد دلشاد دختر هم جنایت های زیادش رسیده است که بعد از انتخاب شدنش بازم چخیل 40,000 میگیره، چخیل اینا میگیره، میمونم میگه ما دخترم، میگه تو فر ندارم، ما پیش آزاده میرم، آزاده خطی کار میکنم تو همینجا باش 40,000 مربطی. بعد خب دیگه جنایت های زیادی انجام دادن. مهم که ببینید که یعنی که با یک نام گرفتن و با یک جنایت های منطقه گفتن در حال برکنار شد و شخص دیگری را در جاش موندن. شما کار اصلاح عادی فکر نکنید، الله شاهد از این تعریف نیست. آن چیزایی را که ما میبینیم و کرده ایستاده ایم و با ما میرسد ما برای شما گفته ایستادم. رحمان علی امیرزاده را که فعلا در یعنی که بسیاری از افرادی که یعنی کارهای انجام دادن در وقت رئیسی اون در زمین فروشی، در کارهای انجام دادگیش فعلا برده پرسیده آورده استنش. چند نفر در یعنی که وحدت با وضعیتشون بزیب کردگیان و یعنی که چی کارها جنایت ها شد مثلا نشر کردیم. ما نمیگیم امیر رحمان علی امیرزاده را ما گرفتیم، ولی رحمان علی امیرزاده را پاش کشیدن به جنایت های انجام دادگیش این کار اصلاح بود که در این هیچ شک و شبهه نکنید. و خوب دیگر رس کردن رحمان علی امیرزاده که سبوتیلنیک و همیراق رحمانوف است، اون تنها با فرمان خود رحمانوف میتواند بازداشت و زندانی شود، ولی مهم که این کار انجام داده اصلاح بود و افراد جنایت پیشه که در وحدت کار انجام دادن جنایت کردند وقتی نام آنها گرفته شد در حال پای یعنی که رحمان علی امیرزاده کشیده شد که رئیس اسفره بود، رئیس وحدت بود، جنایت زیاد انجام داد. فعلا پرس و پاسش کرده ایستادن. چند معلومات های باز دیگری هم در مورد رحمان علی امیرزاده یعنی که در مورد زنش، در مورد کودکاش شده، خب دیگه بچهش پروکرور گنرالیش دن. خیلی معلومات زیادی در دست ما هست که انشالله روی همه اونها اصلاح با یعنی که کارهای خوب و جالب کار کرده است. در مورد سنگوف یعنی که رجب زاده بود، سنگوف بود رئیسی فیض‌آباد که از کار گرفتنش نورک بود، بعد فیض‌آباد جنایتاش نقل کردیم گرفتنش، رئیس نورک بعد موندن اسایفون هم از کار گرفتن. در مورد عبدالغفار حکمت الله زاده همتون شاهدید که
جنایت‌های پای در پیش نوشتیم و سبب برکنار شدن از رودکی شد که این هم اصلاح بود و کارهای اصلاح بود. بختیار نظرزاده رئیس کولاب که در مورد جنایت‌های انجام دادن نسبت احمد ابراهیم ژورنالیست و دیگر افرادی که در کلاب جنایت‌ها انجام داد، کلی بختیار نظرزاده خودتون شاهدید که معاونش و رئیس کمیته زمینش و همه اینها برده شدن، بازپرسی شدن. خود کلی بختیار نظرزاده هم که در سر خیلی زیاد میپرورانید که ما وزیر مالیه میشم، بردن پرسیدنش، یعنی که تفتیشات ادامه دارد. فقط تنها عبدالغفار حکمت الله زاده و بختیار نظرزاده شون عضو پارلمان کشور هستند و در این قضیه امکانی در حال بازداشت و زندانی کردن آنها نیست. برای این باید یعنی دخل ناپذیری اینها اول گرفته شود و پس از دخل ناپذیریشون گرفتن اینها چیکار میکنن؟ یعنی که حتما جواب میگن. همه اینها کارهای بود که اصلاح نشرشون کرد، اینا یگون جای دیگه نشر نکرده است. پس این فضل الله برای ما و تو داده است که با هم در اصلاح شما جنایت ها و آن چیزی که ما آگاه گشتیم نوشتیم، برنامه کردیم و دولت هم ناچار شد برای تفتیش کردن جنایت هایی که انجام دادن. عبدالسلام تختسون زاده رئیسی یعنی کانی بادام، همتون شاهده که پیشوای معظم کانی بادام رئیس شونده آینده ولایت سوخت چگونه و 12.5 سال زندان محکوم شد. زن ظریف نظرزاده و خورشید فاضل زاده و نصرت الله سلیم زاده را ببینید که آینده حالا چی می شود. آیا انتظار میشیم؟ اگر چنده که دنغره، اگر چنده که بعضی از چیزا دارد ولی امکان ندارد که جنایتایی که در بابا جان غفورов انجام داد در وقتی وزیر تندرستی انجام دادنش و همه اینها بازپرسی نشوند و اینها با کیفر اعمالشون حتی در وقت خود همین یعنی حاکمیتی که رحمانوف دارد به مجازات کشیده نشوند. البته در مورد مظفر یوسفی دیگر میدونید که الحمدلله برنامه های مکرر و خیلی زیادی داریم، چه از دوران رئیس مثلا پرکروری جنرالی کار کردن یا که در دوران مثلا که امروز پرکرور نقلیات و چگونه از مقام قدرتی و مقام خدمتیش یعنی که سوی استفاده کرده کارهای را انجام داده ایستاده است که این هم امکان ندارد که بدون مجازات باقی بماند. خوب بیننده عزیز و گرامی، اصلاح کارهای زیادی را انجام داد در افشا کردن یعنی جنایت‌های انجام داده مقامداران رحمانوف. تاریخ بیننده عزیز گرامی نشان می‌دهد که منصب ابدی نیست، یعنی حساب میکنند که ابدی است ولی هرگز ابدی نیست و باید بدانیم که مقامداری که در مقامات رحمانوف کار میکند اون بدون یعنی مجازات شدن حتی در دوران خود حاکمیت رحمانوف اگر رابطه خویشتباری با رحمانوف داشته باشد پس ما میگیم که عاجز هستیم، ولی همین که رابطه خویشتباری از سیمه که بیرون شد تمام بیرون باشد حتما اون مجازات می شود، یعنی هیچ راه دیگری ندارن اینها. یعنی امروز از منصب افراد زیادی را اصلاح برکنار کرد که در بایگانی اصلاح نام‌های همه اینها هست که ما از یعنی که قناعتچی لایق‌زاده بگید تا محمد طاهر ذاکرزاده بگید تو یعنی که عبدالغفار حکمت الله زاده بگید و بختیار نظر بگید و عبدالسلام تختسون زاده و دیگر و دیگر و دیگر و دیگر، یعنی خیلی زیاد است منصبدارانی که زمان خودشون دخل ناپذیر میدونستند و یعنی که کار انجام میدادند که یگان کس انجام نمیدادند. یعنی باید بدانند مقامداری که امروز در قدرت است قدرت میگذرد اما نام نیک یا بدی مقامدار یا انسان باقی میماند. این است آن چیزی که باید این ملت بداند. در طول فعالیت اصلاح همه شما شاهد است که هزارها حالت رخ دادگی که پس از نشر مطالب یا نامه ها و گزارش های و برنامه ها یعنی مسئولان مجبور شدند و مشکلات مردم توجه ظاهر کنند. بسیار شهروندان پس از نوشتن آن چیزی که نوشتند ما نشر کردیم یعنی راه ها تعمیر شدند، برق یا آب محل ها برقرار گردید، فشار بر بعضی خانواده ها کم شد، بعضی کارمندان دولتی برای شهر دادن یا اصلاح وضعیت اقدام کردند. ما بارها شاهد این حالت ها بودیم که بعد نشر یک نامه یا شکایت مردمی مقامات محلی و یا جای همون شکایت از اونجا نشر شده رفتند، جای همون حادثه مشکلات بررسی کردند،
انا همین بیننده عزیز و گرامی نشان میدهد که حتی در شرایطی که مردم خود را تنها حس میکند، صدای حقیقت میتواند به گوش مسئولانی که خودشون کار را نمود میکنند برسد. بعضی مذهبداران گمان میکنند که آنها کسی حساب نمیپرسد، اما تجربه نشان داده است که وقت دلیل ها، حجت ها و شکایت های مردم و میدان عمومی میبرند، آنها مجبور میشوند که جواب بدهند و توضیح کنند و حالت و وضعیت برای مردم بفهمانند. شما یک چیز فراموش نکنید که وقتی که مقامداری که ظلم میکند و اصلاح اون نشر میکند، با مجازات نکشیدنی اون مقامدار، این ضربه به پیکر حکومت و دولتداری رحمانوف است. چرا؟ من در اصلاح نشسته هستم، شما از یک نفر کارمند اصلاح شکایت میکنید که فلان کار انجام داده است. اگر توانست فهمونده، پس ما میفهمیم که گپی که ما خودمون گفتگیم اون نفر نفهمیده است و این به خاطری که ما در حالت جنگی قرار داریم و اون کارمند اصلاح به همون خاطر طبق تعلیمات این کار کرده است. ما خوب میگیم برادر گرامی، ما در حالت یعنی که نبرد قرار داریم و این وضعیت و حالت همین است، باید ما به همین شکل برخورد میکردیم. ولی در حالت عادی اگر آن مقرراتی که در اصلاح هست پایمال کرده باشد یا آگاهی سخت میگیرد تا دیون بار این کار نکند، یا اینکه دیگر نمیتواند با ما همکار باشد، پس رحمانوف هم به خاطر بدنام نکردن، اگر چنده که گفتیم یک نفر یعنی که آبروی نداشتگی هم میریزه، میگه یعنی آبرو که نداره ولی باز هم نمیخواد که همون آبروی نداشتش هم بریزه. و همون خاطر شما فکر نکنید که یعنی که اون چیزی که در اصلاح نشر میشود یگان تاثیر حتما تاثیر دارد، حتما اون میبرن یک نمود میجخان پلش میکنن که اگر یعنی کتاب باز گفتن، یا اینکه میبرن کم ترک تیخه میکنن کورا آرام، بعد از شنقه میگن خودت استعفا کن در جد ای بیاید. یعنی که کارا را هم حتی شاهیده. و همون خاطر فکر نکنید بعضی از برادران خاصتا از ازبکستان می نویسن که انا ما برای فلان منطقه نوشتم در حال کار حل نشد. برادران گرامی، شما که از یگان منطقه می نویسید در مورد ملیسای کانی بادام یا ملیسای اسفره، فکر نکنید که او در یک روز کار انجام می شود. شما شاهد نبودید که در قبادیان یعنی که گییه که نوشتیم به خاطر که مردم نوشتنش بردن زندانش کردن، از کار پیشش کردن، شاهد نیستید امیره. چقدر افرادی که در اصلاح نامه‌هاشون نشر شد و آنها با مجازات یعنی که مجازات شدن. این دلالت بر همین میکند که وضعیت و حالت یک حالتی نیست که شما فکر کنید که نه یعنی که اگر که همین کار باید که نشر کردیم و در حال او باید مجازات شود. نه، چنین نیست برادر و خواهر گرامی. حتما شخصی که یعنی که نام او در اصلاح نشر می شود، حتما اون با کیفر اعمالش ان شاء الله که میرسد و امکان ندارد، غیر قابل تصور است که وقتی که اون چیزی که جنایت او در اصلاح نشر شد یعنی یگان بدون مشکل یعنی که کار اون ادامه پیدا میکنه. هیچ وقت چنین نیست و کار او حتما با اداره جنجال کشیده می شود. در این یگان یعنی که فکر نکنید. خوب، باید هر یک قدم ما و شما با خوبی وضعیت و حالتی که در ما میگذرد باید بفهمیم. امکان ندارد که با یک یعنی که کاری که انجام میدیم فکر کنیم که فردا نتیجهش است. یعنی پیامبران الهی را یعنی که برای خودمون مثال بیاریم و عملهایی که انجام دادن، یعنی امکان دارد ما عمل میکنیم نسل آینده ببیند، ولی من هیچ وقت در انتظار این نیستم که اون چیزی که عمل میکنیم نبینیمش، ولی باز یک ذات دیگر الله میگن و اون به حکمت بالغه خودش میداند که برای این ملت تحقیق اون مسئله کدام وقت مهم هست و کدام وقت خوب است. به همون خاطر هیچ وقت فکر نکنید که آن چیزی که انجام میشوند اونها یعنی باید ما در حال قضیه وضعیت باید ببینیم. ان شاء الله هم اون چیزی که ما نشر میکنیم و نشر کردیم نتیجه اون حتما ان شاء الله که یعنی آشکار میگردد، فهمو میشود. پس در نوشتن کوتاهی نکنید. برنامه اصلاح 369 آماده هست، برنامه نامه از ناحیه ها فرانسه 364 عکس آماده نبودن که دین روز آماده شدن، 65 66 67 68 نشر می شود که عکسش هم آماده است. 69 امشب آمادهش کردم که ان شاء الله به نزدیکی و دیگر در دست ما داریم یعنی که چی نامه های خیلی یعنی که زیاد دیگر نامه های الهیده هم داریم که مثلا نشر شود. در مورد از نغره یک نامه جالب آمادگی است و این چنین
در مورد حادثه قتل عایشه که در کی بود در منطقه یکی از ختلان ولایت ختلان که شوهرش کشته بودش از شاه محمد بود از همونو یعنی که از این قضیه بود که ما عبدالرحمن جومی یعنی که این مسئله که در آزادی هم نشر شده بود قضیه را کاملا از افراد آگاهی همین مسئله که نشرش میکنیم یعنی در مسئله عبدالرحمن جومی کمالدین شریف زاده پروکورور ناحیه عبدالرحمن جومی یعنی رحمانوف کیه یک کلخوزنیک بود او را امکی من موندگی تا نامه من علاهیده نشر کنید حالا من نمر نموندم که کدام نمر هست ببینم که کدام نمری چی نشر می شود کمالدین شریف زاده معاون پروکورور گنرالی خطی حبیب الله وحی زاده کار میکنه یعنی همه جنایتاشون در اینجا هست یعنی ما کارمون وظیفمون آشکار کردن جنایت ها هست پس شما فکر نکنید که ما به نزش تا به فایده هم خیلی ایستادگیم یعنی که چی گپ است چی خبر است قضیه کدام شکل است همه یعنی که وضعیت رو ما حتما یعنی که کارمون در این قضیه الحمدلله که انجام داده ایستادیم و همون خاطر شما فکر نکنید که کاری که ما انجام میدیم اون در پگاش باید نتیجه بده نه کار دنیا به این شکل نیست که امروز یک کار کردیم فردا نتیجه شو ببینیم ولی ان شاء الله که در روزهای خیلی نزدیک نتیجه کارهامون ان شاء الله که میبینیم و در این هیچ شک و شبهه هم ان شاء الله که نداشته باشید. همین از بیننده عزیز و گرامی وضعیت و حالتی که هر یک کدوم ما و شما میتونیم در آینده نزدیک ببینیم و یعنی که تا که طبق آن ما عمل کردن انجام بدیم ان شاء الله. خب اکنون این قضیه یا آنچه که در مورد برنامه‌ای که امروز نام گذاشتیم الحمدلله تا اینجا به پایان رسید تنها و تنها در نوشتن شما کوتاهی نکنید مثلا هر نامه‌ای که از ما رسیده است از برنامه بچهای نورآباد ننوشته هستند شما فکری انتظاری نوار نباشید مقاله ها نشر شوند نوارهاش هم میشوند ولی وقتی که شما ننوشتید بعض مقاله نوشتگی تو که در 380 نشر شد ممکن است که تو تا آخر سال تماشا نکنید دیگه اون ویدیوش نبروه ولی حالا فعلا تو 365 مقاله و برنامه نامه ها از ناحیه ها ویدیوش آماده هست یعنی 353 را دیده 354 55 همین یک دو روز که ما همین قضیه شکل کاملی یعنی که به شکل دیجیتالی زیبا کردن سایت مشغولیم که اصلاح تاچکا تیوی را آماده شد ان شاء الله که دیگه ما برنامه‌مون را گذاشتن شروع میکنیم هیچ جای توقف وجود ندارد و ان شاء الله که به نزدیکی خدا خواه هم آنچه که هست یعنی تا 401 برنامه منبر مهاجر در اصلاح تیوی گوگل یعنی که گذرانده شده است یعنی که تا 414 اینم 415 همین را میگذرونن چند تا برنامه بعد از اون دیگر یعنی که چند برنامه دیگر موندگی باشد از نامه ها همونا را میگذرونن تمام تا 29 می سکچت کردگی گرفتگی هستند برنامه‌ای که نشر شد و همون خودش هم تا 29 می یعنی که برنامه ما نشر شدگی بودن بعد از 29 می دیگر ما برنامه نداشتیم اخیراً برنامه‌مون لیدی فرام غرم بود که یعنی 22000 بود 25000 پراسموتر گرفته بود یعنی که ایدی زوده که اینا میگذاریم همه این برنامه ها در همان چی میروند اصلاح تیوی گوگل ان شاء الله که میگذرن خوب دیگر به همون خاطر در نوشتن در هر چیزی که معلومات دارید حتما یعنی که معلوماتاتون ارسال کنید و در قضیه عفو که همتون شاهد هستید دیروز قانون عفو امضا گشت اگر در قضیه یعنی که قانون عفو فکر کنیم البته خوب دیگر الله که عاقبتش بخیر کند به خاطر 35 سالگی امام علی رحمانوف هم امضا کرد پارلمان کشورم یعنی امیدواریم که افراد بیگناه بیشتر در این یعنی که عفو رحمانوف در 35 سالگی میبراید ببینید برای 10 تا 35 سالگی که رحمانوف که خودش زید هم استقلالیت بود آورد همیره با 35 سالگی توغری کرد تا اینکه مردم عذاب دادن رحمانوف در همه عذابی که مردم قرار داده خداوند در همه عذاب قرار داد با خودت با اهل و عائلت که برای یک 10 تا 35 سالگی تو مردمی که میتونستی یعنی که در 33 سالگی نه باید مردم تا 35 سالگی را برسونم بعد از 35 سالگی عفوشون کنم فقط 10 تا کارش وقتی که من میپرسم 35 یعنی که بعضی از 60 را بعد یعنی که 51 1002 یعنی که همین 60 را که بعضی نام میگیرن حتی با فامیلیا با گودراجدینیا با
یعنی که همون چی میگن سال تولد رحمانوف مودش میکنه، با سال تولد عزیزما اومده میکنه، بعضی چستا را نام ماندن، نمرای چستا را حتی با فامیلیای با همون دتای رحمانوف یعنی که درجدنش با همینا یعنی آمودش میکنن. اگر یگان چستای نظامی و حربی را دتاش دقت کنیم این که شب اول رحمانوف خطی یگان خره خطی عزیزما همونو می چست موندگی، برای که رحمانوف وظیفش با همین این گپا را من گفتنم برای این است که در دتا در همین چیزا بسیار دقت میتیه، دقت داده باشه. اگر یک وقت عید قربان حتی در روز درجدن شوار قرار گرفت، اگر دقت داده باشید یعنی که برای مسئله یعنی که بسیاری از کارها میآید کوشش میکنه عید زبان آورد در روزی تولدش پنجم آوردن که مردم برای عید زبان برای قانونی کردن زبان در ماه ایول یعنی که جان داده بودن اونا گرفت آورد در حالت برای زبان ما چی خدمت که از رحمان وای کنید وای کنید وای دولت تو 5 میلیون اهالی دارن ولی اونها دولت ندارن، اگه ما دولت داریم گل کم غروش ریخته است خدا بزرد شکمبه گردن بلانگزی لعنت کرده الله. دولت را میگن که در اوج دولت در فکر ملت مردمش باشه، دولتی که مردم یعنی که ساکنان و شهرونداش در فکر او دولت باشه، او دولت چی دولته؟ دولت وقتی که میگن دولت در فکر مردمه، نه اینکه مردم در فکر دولته. فهمیده؟ دولت مردم کار میکنن، زحمت میکشن، انداز میتین، خدمت خودشون برای دولت همی است. دولت وظیفش برای خدمت شهروند است، نه پاسپورت بار که یا ایندکس به خدا قسم قرایی کردگان میبینی والله ایزو میکشه که در ایندکس تاجیکستان در مابین کشورهایی که یعنی که در دنیا قرار دارد با مانند کشورهای افریقایی است. والله قسم شرمای من این گپ از پیش خودم نگفته ایسم. من نگاه کنه یکی از همین دولت تاجیکستان از نگاه خود همین دولت یعنی که سم نیاز بیست اینجا یعنی که دولت تاجیکستان با مانند دولت‌های افریقایی در گروهی دولت‌های افریقایی در یعنی که جاهای قرار داره که الله شاهده میبینی شوخی آدم شرم میکنه که با ایزان و کشیده همه را چیکار میکنه یعنی که کشورهایی که در یعنی که دنیا لیدری په پریروستو توریستیسکه و پاتوکا یک کوارتل 2026 خب پاراگوای، نروژ، منگولیا، ازبکستان، تانگو، انگلیا، ایرلندیا، برونی، ارمنیا، یعنی تاجیکستان وجود نداره در اینجا. نگاه کنید ارمنیا یک کشوری مایده که چین یا ولایت تاجیکستانه یعنی که میتواند که مهمان قبول کنه و اکنون نگاه کنید تاجیکستان در مابین توپ 40 دولت بدنی که یعنی که به مانند دولت‌های افریقایی قرار میگیره تاجیکستان داخل است. نگاه کنید سبحان الله دیگه با کدام عقل قطعی ما بتونیم بگیم که چی گپ است. نگاه 22 جو تاگوای، بعد بورکینا فاسو 23، انا گوینیا 24، نیجریه 25، تانزانیا 26، اوگاندا 27، زامبیا 28، تیمور لست 29، نپال 30، پاکستان 31، بنین 32، تاجیکستان 33 کشور در 50 تاپ کشور قشاق‌ترین دنیا در 33 جا قرار داره. این به خدا قسم عیبای والله عیبای که بازم با ایزان و کشیده شرم نکرده تاجیکستان با پیش میگن، تاجیکستان با پیش سری قور تو خی کدام با پیش گفتن یگان معنی داره آخی با پیش کجا با غلامی با پیش با سوی یعنی که تروریست اکستریمیست حکم کردن رحمانوف که با تمام دنیا ترا همچون دهشت افکن معرفی کرده است. من دیگه نمیدونم که از نگاه استاتستیکا یعنی که با کدام شکل ببینم. یک چیزا میکرو اکونومیسکی پروگنوز دیدم، اول قزاقستان، بعد قرغیزستان، بعد تاجیکستان، بعد ازبکستان. میکرو اکونومیسکی پروگنوز من باور دارم که همین یعنی که دروغه. برای چی دروغه؟ برای اینکه آمار استاتستیکا می‌نویسن کاملا دروغه. یگان استاتستیکا و آماری که برحمان فهمیدن او استاتستیکا و آمار یگان تاش درست نیستن، همش دروغن و همش به خاطر خاک پاشیدن در چشم کی است یعنی که همین مردم و ملت است. اول مقامات در چشم خودش خاک میشپن و خودش در چشم ملت خاک میشپن. در نهایت کی ضرر میبینه؟ من و تو ملت ضرر میبینیم. مقامات همون دزدی کرده است، رحمانوف در پوفی که در تاجیکستان شکا گذاشته است، پس ضرر را در اینجا ملت و مردم و دولت کرده است، ولی کیفا مقامدار رحمانوف کرده است. پس ببینید که نتیجه چی است. خوب باز معلوماتی که امروز با شاه اصلاح کار کردن در شهر دوشنبه یک دختر 16 ساله
یعنی که تولدش 2010 روز 5 ایون برآمده است، تا زیرا دیگر برنگشته است. یعنی که با مغازه رفته است و دیگر برنگشته است. این همینم چیزایی که یعنی واقعا هم دهشت افکن و دهشت است برای این ملت. این هم دخترک توجیک، یعنی که تولدش سال 2010 5 ایون مغازه رفته است، دیگر با همین برنگشته. دختر 16 ساله. یعنی چی فهمیده میشه؟ هر روز وظیفه مقامات رحمانوف فقط یعنی که تجاوز، دزدی کردن، غارت کردن ملت مردم است. انا همین خیل دولت ده، من تو زندگی داریم، من تو ده انا همین خیل دولت یعنی که کارمون انجام داده ایم. پس همین است، یعنی این دولتی که ما تو داریم. در مورد عفو که هست، امیدواریم که ان شاء الله افرادی که واقعا بیگناه هستند اونا را یعنی که سرشون بتید، خاصتا زنای بیگناه، خاصتا یعنی که رخشانه حکیم و یعنی که شاهده محمد جان و مادر عبدالرحمن، زنای بیگناهی که در زندان قرار دارن. الله لعنتت کنه رحمان و به ظلمای انجام میدادگید. عزیز ما تو خدا در جای همون زنکا باشی، فیروزه دختر تا برن، یا آزاده را در همون زندان ببینی چخیله، یا اینکه رخشانه را ببینی، یا پروینه را ببینی، یا اینکه زرینه را ببینی، یا اینکه یعنی فرزانه را ببینی، یا زن رستم را ببینی در همون زندان. هم تا بیگناه حکومت آینده ما نباشیم که آدمی دیگه بیا حکومت بگیره، همین تا برای یه تعداد دخترها رحمان فزندان کنه و با کم کم چیکار دیگه شون بکنن. چخیل میشه عزیز مو؟ یا بار هم پدنالت رحمان پاپو هم زنکای بیگناه آزاد کنه، هم ژورنالیستای بیگناه آزاد کنه. با خدا قسم این شرمای این شرمانن همین گپی زنامون دمو میگذره. اگر همین تر همچون ترپکتو ندونن، همین زنک بیا میگه که خای بازورا بخشوگی گپ میزنه، میگیم گپ نزنک تمام کار حله. همین ترم یعنی که چون که زن دمو قدر داره، یعنی همچون ملکه درست. همین ترم اگر که قدر داشته باشی، دخترات نخواهی ببینی در دنیا زندان، نبرات زنی بچه تا نتونی ببینی، همو برا گفته گپا همین کار انجام بودی. آخه ای فاطمه 250,000 پدرکای رحیم غرمی را ای دبی ماشین قبول کرده میتونی؟ یعنی که نمیتونی که همون 250,000 که قبول کرده برای زنکای بیگناهی که در زندان شد قطعی خسرت زندان کرده یا شکلی مباینشون بود روی تو آزاد شوند. هر یک کاری که شما انجام میتید در اصلاح میرسه. دیگر نکنی که یعنی که کارهایی که در شما انجام میشوند دمو نمیرسند. دمو میرسن همه یک کارو. نورشه چکو کرده است، یعنی که رحیم چکو کرده است، ایش چکو کرده است، همش برای ما رسیده است. یگان چیزی پنهانی وجود ندارد که دمو نرسد. و همون خاطر در این قضیه دقت جدی باید بتید، در این قضیه دقت جدی باید بتید تا اینکه این مسئله و این قضیه نیست که دیگر یعنی که صبر کنن با تا دتای یعنی 40 سالگی را که انشالله رحمان رو باید گروش در بگیرد همی، یعنی که 35 سالگی از بین برود دفشه با این نظامی خود ساخته یعنی که خوناشامی تشکیل کردگیش. ولی بازم باید زنها تاثیرگذار در رحمانوف باشند. چی آزاده شای هر که آزاده با فیلم دیگه کلی اسب پوف کاگی دیگه در فکری چی نیست و نمیفهمه که ممکن است زنی رستم به عقل باشه، ممکن است گازت خانه یگان چیز بفهمه. یکی گازت خانه کم یا احمد ابراهیم بود که گفت گپو میگفت که عزیز ما اپام گازت میخونه رستش کن نتونید دمو بین رو ماده یگان کورش کرده اکما دیگه ای عزیز ما سخت گفت گپو چی موندگیه. ممکن است فاطمه یگان کور کرده بتونه، آزاده هم یگان کار نمیکنه. ای آزاده هم میزنه گفت گپو داروی یعنی که پسیخوتراپی را یگان گفت گپو نگره که نگرجان باشه دیگه یگان چیز در کار نیست برای آزاده. و هم خاطر یگانه زنه که امکان یگان کار کردن خیلی که تخمینه و دیگه که دیگه دوباره اینو گپ نزنیم. من تو نپرسو من نگویم، ولی ممکنه میزنی رستم یگان تاثیر بتونه. نه که عزیز ما یگان کارش تاثیرگذار نیست. حتی آدمایی که نامش گرفتن گریه میکنن برای اپای عزیز ما گفته. اینا دیدی که 10 سال احمد ابراهیم از این دون کن اقلا هم آدم نام تا گرفته است، هم آدمی که تر احترام داره. اما احمد ابراهیم دیدی که بختیار نظرزاده کلی رئیس کلوب خودش دزد غلطگر بود است، همون پستاویتش کرد. نخواه که عزیز ما نتونه که همین احمد ابراهیم که گفت گپا نزدش تو در زندان بگنوشتگی نرو تغییرش نکنه تا اینکه بگیره ببرورش. آخی اسمت دولیک میلیارد دزدید هم سیفت عزیز ما برآوردیش کو. آخی اسمت دولیکه پس همین احمد ابراهیم بیچاره اگون گناه نداره، یا ژورنالیستی بیگناه، برای چی نمیکنه یک کار نمیکنه که بگیره برورنش؟ برای چی یک کار نمیکنه که دلیر امام علی ببروه؟ برای چی یک کار نمیکنه که یعنی که
پیر محمد زاده ببرای، برای چی زوقیبه که سید امینی یگان کاری نمیکنی برای، برای چی رخشانه حکیمی که گفتی گپا یک کودک شیرخوار داشت پولش را اذیتی کرده برده ترمش کرده، شرم نمیکنی از الله؟ شما این قدس گرچی که آدمایی که آدم کشتن یا که نمیدونم خیلی آدم کشتن با وزمی نقبه که بگه که آدمایی که به جنایت وزمی دست نزدن، اما گرفروش و اما آدمایی که یگان یعنی که در общество یگان خیلی تاثیر ندارن جنایت کردگن، اونا را سر نتی حکومت آینده بیاید اما آدمی که واقعا جنایت کرده اون سر نمیتیه، ولی شخصی که واقعا اعترافی گناه نکرده است ولی با تهمت برده زندانش کرده، اونا را از زندان آزاد کنی. در زندان مردم دیگه جای خوب ندارن، آزاد شوی برای اونها هم فایده برای دولت که مصرفی کم دارد ولی ضرر برای زندان بانای برای دوبکای، تو اینکه برای اونها یعنی که خش تبار این زندانیا میبرن پول میتن تو اینکه زندگی اونا بگذره. زندگی منصور عمرов بزیب میشود در آزاد شدن. باز چقدر بچه‌ها در همه عفو اولی پول کار کردن مقامات سر میشود. عد دیگه که در 16000 اگر 10,000 سومونی اگر بگیرن حساب کنه که چند میلیارد فایده میکنن. اگر هر از این دنیا که پارلمان حکم عفو شبر آورده است، قبول کرده است که کیها باید عفو شوند و رحمانوف امضا کرده است، مقامات رحمانوف پول میگیرن. اگه ایام 16-17,000 زندانی فکر کنه که 10,000 حساب به حالتی که بعضش هست که 40-50,000 100,000 متیه، بعضش هست که مثلا خوب 4-5,000 10,000 متیه، ولی همین همش 10,000 16,000 نفر حساب کنه که یعنی که چقدر مبلغ میشه که من که برای مقامات رحمانوف نوپل میتین. کروپسیا سلیمان سلطان زاده تو باید در قفای انا همین بگردی گکنی که مقامات یعنی که منصور عمرов چه خیلی پول میدزدن، چه خیلی غارت میکنن مردم برای عفو. منصور عمرов از الله بترس مقامات نگاه که به خاطر دزدی و غارت نکردن پول نکنن از مردم چه که قانون میگه همون خیلی آزاد چون کنه برون. اگه دیگه داره افراد سیاسی که یعنی که اونها را حکم داده که ببینه الله لعنت کنه استاد محمد علی حییت نزاشتا برده زده استان ظلم دارن، یعنی شما با کدام شکل والله قسم شما برای همه اجرایاتتون انجام میدید. هر یک شکنجه که استاد محمد علی حییت یا سید عمر حسینی یا دیگر زندانیان بیگناهی که در زندان هستند شکنجهش رحمت الله رجب و افرادی که در زندان بیگناه زندانشون کرده و بازم عذاب شکنجهشون میکنه، والله قسم شما جواب میگید این جنایتاتون، والله قسم شما برای این جنایت‌های انجام دادگیتون، برای این شکنجه‌های میکردگیتون حتما شما جواب میگید نزد هم الله و هم در نزد مردم و هم در نزد قانونی دولتی که آینده ان شاء الله تشکیل میشه پس از سقوط رحمانوف حتما شما جواب میدید. این مسئله جای فراموشی نیست. و در قضیه علی شیر یعنی که میرزا قلمفرای میرزا نبات ایرا جهنم و بیس المصیر، الله سبحانه و تعالی نمی خیل خونبهای مادران بدخشی پامیری انمی خیل میزند. علی شیر میرزا نبات انم تا قطعی زن فرزندت میمبری، انمی هر یا مقام داره که ظلم میکنه مردم انمی تا بدونه که دعای مردم انم تا میگیره. دادری یعنی که مادری گلبدین زیابکوف دعا کرد، مادری این قدر بعد یعنی که زنای پامیری که دعا کردن در حق تو برای کشتن و برای قتلشون، چی قدر جنایتایی که تو انجام دادی فکر میکنی که اینا به مجازاتن؟ حتما نمی خداوند میبرد در درون او با رحمانوف کمیسیون تشکیل کرد که تفتیش کنه. چی تفتیشش میکنی آخه؟ الله لعنتت کنه ترام نمرده که ما تفتیش کنیم چه خیلی مردگی خانه سفته گردن بلان گازی نمیت از مقامات ظالمت خداوند ترا نشون داده است که نمیت مقامات میروند انمیت ظلم میکنن مردم میکشن با فرمان تو میروند انمیت ترام میرای انمیت یه روز رمضان رحیم زاده نگاه میکنی که یعنی که سراسیمه شد بر رفت کراچی در درون یگانجو یا را خودش کشتگیان ایره یگان نمود خیلگون کرشتگی نیست. وقتی رحمانوف خودش در هر قضیه که فرمان قتل میتیه در رو با فرمان میتیه که من خودم رای اوساتی یعنی که تفتیش همین مسئله را به عهده میگیرم و رمضان رحیم زاده را روان بکنه باید اس یتیم فی مخوف کمیته دولت امنیت ملی را و پروکرور گنرالی را و وزارت مدافعه را و حتما یک کار کنه که ببینی علی شیر میرزا نبات کی کشته. وقتی که رحمانوف هم طریق فرمان در ساعت اول داد پس بفهمه که خودش در قتل او شریکه. چرا؟ چون که میخواه اگر آدمی که در قتل شریک نباشه میگه خیلی تحقیق کنه قضیهش چی گپه، ولی وقتی که خودش در فرمان قتل شریک است حتما در اولین مرحله
اون چیکار میکنه؟ کوشش میکنه که خودش با شکل وانمود کنه که گویا که اون گاره حمایتگر علیشیر میرزاناباد. علیشیر میرزاناباد رحمانوف خودش کشت، استفادهش بود با مانند پرزراتیو و با مانند ریفالا استفادهش بود و دور پرتافتش. تمام دیگه یگان گپ نیست، یگان گپ خبر نیست. اگر چنده که سگی گپگیر بود، اگر چنده که معاون کمیته دولتی امنیت ملی بچه اس یتیمش گفته بودیم، اگر چنده که چیزش گفتیم نگفتیم، ولی گپ گرفت، ولی در نهایت دیگر نادرکار شد. رحمانوف بعد از این مقامات میکشه، نابود میکنه، از بین میبره، سیری زیاد میدونه. وقتی از یعنی که به ضرر گردوندنش رسید، انم با دیات تو باشه علیشیر میرداناباد و در حلقه خزون گفت که به ضرر گردوندیم که مردمی پومیرا. انا که اخیرش علیشیر میرزاناباد خود رحمانوف به ضرر گردون. به ضرر گردونی نمیره میگن هر یا مقامدار رحمانوف، چی بقچه رمضان رحیمزاده، چی اس یتیموف مخوفی پیدری کثافتی، هم متن به ضرر میگردونه. اگر شما به ضرر نگردونه رحمانوف فقط رستم، انا هر یک کدام تا به ضرر میگردونه. ولی شکل های به ضرر گردونی علیشیر میرزاناباد در آب رفتن باشه، شکل های به ضرر گردونی تو در درون بسین خونت میبری. یک که میخیزی در درون بسین خونت. رمضان رحیمزاده وزیر کارهای داخلی تاجیکستان امروز در اثر یک آبازی که در بسین خانهش داشت، یعنی که در دهنش آب در آمد و از دنیا درگذشت. این قضیه را خود محمد رحمانوف تفتیش دارد. اس یتیموف رئیس کمیته دولتی امنیت ملی بر اثر بیماری که سال 3 ماه اخیر داشت از عالم درگذشت. یعنی تا هر یک قدمت میره، هر یک قدم تا به ضرر میگردونه. والله این گپی من از پیش خودم نگفته هستم. رحمانوف حتی در وهله اولین روزگاری که به قدرت رسید سنگک فیضلی را کشت. اکری ای توهازی را این قدر قاتل آدم کشش دیگه که رنگ امی میرزاناباد هر یک قدم تنمی تا به ضرر میگردونه. بعد گفتی گپا ها میکنه میخنده، با بعد دیدن در فرمان میبره که زیر نظارت پیشوای ملت این قضیه گرفته میشود. چگونه رمضان رحیمزاده در بسین خانهش از دنیا گذشت. تمام. یا اس یتیم میفی مخوف چگونه گذشت. یا پسند شیرش رئیس کمیته دولتی امنیت ملی میمونه، یا جورای شورخ، یعنی که شورخ هم میگیره میمونه، یا که شاه محمد هم میمونه، یا فرهاد هم میمونه. تمام دیگه تو کار کردی. ما این قدر مردم بعد از تو کشت، بعد از تو نابود کرد، بعد از تو ظلم کرد، خلاص یک آدم دیگر رو میگیره میمونه، با او دوام دادن میگیره، با تا وقتی پرزراتی و کارش تمام شوی و استفاده بردنش تمام شد با این شما تا میگیره میکنه. رحمانوف تا زیر یگان آدمی که یعنی که مثلا همین یگانه آدمی که در پروکراتور گنرالی کار کرد و همینطور آرام تی خبرما شروع امنیت رفت، همین قدگی که بچه همین یوسف رحمان دختر رحمان فش پیلی ویلی کرد، به همون خاطر هیچ نگفت، شروع امنیتش بود. هیچ هر نفری که در پروکراتور گنرالی کار کرد غیر همین شیرخان سلیم زاده، اینم خیلی دیده که چیکارش کردن با بخانوف دیگه، همش مردن کشتشون برای اینکه جنایت‌های انجام داده شد توسط پروکراتور گنرالی انجام داد. و اما خاطر اقفای حبیب الله وحیدزاده هم گفته ایستن، گفتم که کمیسیه تشکیل کرده از 52 خانه که یعنی که حبیب الله وحیدزاده پروکرور گنرالی امروزه گفتن 52 تا کوارتیر با اون شکلی مقامات کشف کردن یافتن. پس این کاری که انجام میتید شما باید بدونید که یک روز نه یک روز حتما به کیفر اعمالتون مقامات امروزه رحمانوف میرسن و این غیر قابل یعنی که پینداشت و تصور نشونده نیست. تصور کنه که همین شود، یعنی این همین خیلی شدنی هست، این همین خیلی شدنی هست هر یک قدم تا. یعنی فکر نکنه که من پروکرور گنرالی محمد نظر صالح بود، پروکرور گنرالی باباخانوف بود، پروکرور گنرالی یعنی که شیرخان سلیم زاده بود، خوب پروکرور گنرالی یوسف رحمان بود که قدا بود و اگر تو بچه بداشتی که اگه خیر رحمان فش پیلی ویلی بکرد خیر ممکن بعد بربرد با سوستر میشه. یکی تو یگان بچه ها نداری دختر رحمان فگون کرنکای او قفایدت نداره که کار کدمت که وظیفه داری و دختر رحمان فگون کار کردگی نباشن بچه هاتون فایده نداره. انا اگر دختر رحمان خاطر رابطه داشته باشه دختر رحمان ای اوچه شونده زوره. مثلا رحمان عزیز ما نمیتونه که یگان کسی که خاطیش رابطه داره حمایتش کنه. خیلی کم یگان آدم نیم کله حمایتش کرد همین دولیک بود که میلیارد دزدید و فرمان خودشون با پاساویچ کردن، با زندانش کردن، با سرش دادن، یعنی که به همین شکل. ولی دیگر فکر نکنه که همه این کاری که انجام میگیرد یعنی که به همین شکل ادامه پیدا میکنه. چرا این یک چیز غیر قابل تصور است که
کارهایی که شما انجام میتید اونها به جوابگاری کشیده نشود، چون که نهایت حاکمیت رحمان و فضل تمام جنایتایی که در بدخشان انجام گرفت و صورت گرفت علیشیر میرزان‌آباد سویدی اصلی جنایت‌ها و قتل کشتارهایی که رحمان در بدخشان در یعنی که پامیر انجام داد و همون خاطر باید به ضرر گردانده شود. برای اینو لازم نیست، چون که بعضی از خبرها و معلومات‌ها از بدخشان رسیدگی است اما در این معلومات جالب است. علیشیر میرزان‌آباد و در این قضیه دیگه در کار نیست و همون خاطر باید که بروه. انا به اون خاطر رفت. انا میره خوب بفهمید و خوب دقت بدید که هر یک مقامداری که از رحمان و فضل یعنی که همین کارا براتون میکنه. بله خیلی خوب، درست. خوب ان شاء الله که امیدواریم در قضیه های عمومی ما و شما را الله سبحانه و تعالی موفقیت پیروزی را نصیب کنه. واقعا منطقه ما خیلی گرم شده، 35 36 گرادوس است و دیگر یعنی که اینا واقعا در مقابل گرمی قدر زیاد آمادگی ندارن. دیگر گرمی زیاد واقعا خیلی زیاد منطقه ما گرم کرده است. خوب دیگر همین است اون چیزی که باید ما و شما بیشتر و خوبتر انشاءالله که قضیه را بتونیم و بفهمیم که چی کارهای انشاءالله که صورت میگیره. خوب در قضیه اون مسائل عمومی که با اصلاح همکاری کردن برادران و خواهران و هست که انجام دادن، همون 25 نفر و همون 18 نفر یعنی که هستن، یگان تغییرات در این قضیه دیگر وجود ندارد و ما کاری که بتونیم انجام بدیم باید همراه بودن تونه در اصلاح اعلان کنید تا اینکه ما بتونیم کارهای بیشتری انجام بدیم. حالا فعلا در همین تشکیل همین سایتی یعنی که اصلاح همین چنم دارد، همین اصلاح تاشکا تیوی، به خاطر اینکه شکل وسیع و ترافیک کلانی که بود ترافیک کم بود تنها به خاطر حفظ نوارها بود، ولی فعلا که به خاطر اینکه ثبت نام اصلی تمام اون چیزی که شکایت بشود باید چی باشد چی کارو باشد همش به شکل درست انجام دادیم. ثبت نام مقرری اصلی با همه شکل های افیسال نه تا اینکه یگان مشکل دیگر در آینده نشود. حاضر دیگر 750 خیلی که گفتم برای نوارهای باقی مانده 1200 250 سوم باید ما بسپاریم همین، یعنی که تا روز جمعه شنبه را یعنی که باید که بسپاریم. به همون خاطر اگر برادرانی که امکان یک دفعه نه میتونن یعنی که کار انجام داده 1200 1150 750 و 500 1250 یعنی 750 که هست باید ما پرداخت کنیم 250 250 250 می شود، ولی 500 میتیم و 250 پلی کار میتیم چون نیمی کار انجام دادن و بعد از اون دیگر گفتی که پا همون خیل هر ماه 750 دادن میگیریم و 500 مسئله عمومیه که همه کاراش انجام دادن. همون خاطر برادرانی که امکان کار انجام دادن دارید به خاطر اصلاح تا اینکه دوباره کار ما شروع کنیم خدا کارتون انجام بدید تا اینکه بتونیم انشاءالله در خدمت بیننده عزیز و گرامی قرار داشته باشیم. در گذاشتن لایک هاتون کوتاهی نکنید بیننده عزیز و گرامی. شما فعلا یعنی که 50 لایک هم در یعنی که اصلاح لایف نگذاشتید، یعنی داخل شد پادپیسه به شبکه اصلاح لایف کنید. چرا؟ چون نوارهایی که مثلا برنامه منبر مهاجر برنامه زنده ما در همین میگذرد، همون خاطر ابونه شدن شما در اصلاح لایف خیلی مهم است. پس در ابونه شدن انشاءالله که کوتاهی نکنید، در گذاشتن لایکاتون در اصلاح لایف کوتاهی نکنید. تقریبا یعنی که لایک هایی که گذاشتگید میتونیم بگیم همون برادران و خواهرانی که شرکت دارن در یعنی که برنامه همون ها هستن. خوب بله درست است. خیلی انشاءالله که خوب با خوب با معلومات های دیگر در قضیه های عمومی برای ما رسیدگی که انشاءالله حتما ما یعنی که اگر رئیسی خارق با فیرم میگیره رئیسی چی میمونه؟ رئیسی
یعنی که بدخشان میمونش همین دیگه که میمونو را یعنی که استفاده میبره و بعد از استفاده بردن دیگه میگیره به ضررشون میگردونه. به ضرر گردانی رحمونوف همی است. یعنی وقتی که میگیم رحمونوف به ضرر میگردونه انا میته به ضرر میگردونه. زن کودک روید میکنه میره یگان نمود خیل یعنی راه دیگری وجود ندارد برای زنده موندن تو. خب بله بیننده عزیز و گرامی، خب دیگر در گذاشتن چی میگن نظرسنجی هم اشتراک کنید. خب فعلا در یعنی چی کسی نیست در خب خیلی عجیب. بله واتساپ. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلامت باشید. برنامه را دیدیم از این طرف سر کنیم. این اوفی که رحمانوف کرد خب اگر از برای خودمون نمیکنه، از برای ملت باشد خوش به حالش طرف دار. ولی که در اینجا پرکار کردن کسایی که در همون مقاماتی برای آزاد کردن چی میگن در زندانبان ها پرکتورا و بعد دیگه همه مقامات ها در این کار دست میزنن، اونا پولی زیاد کار میکنن، این به همه معلوم است. خب در این باره میرزا نباتوف همین روز زمانی که من دیدم همین صبح همین برنامه یعنی که همین کاری شدگی را من در حال همون فکر از زیر پدوی امنیت یا 4 نفر به نام نمیدونم کدام افغانستانی و کدام پیدا نشود گوید که ما اینا تیرور کردیم و این کار نشود. من میترسم این ترسه این ترسه او همو گفتی که در درون او رفتگی معلومه یگان کس پیدا هم نمیشه. میگه اما خودش بالون ماشین کافید برفت درون او تمام دیگه. سرعت لانکروزر یعنی که باید که پس میبود سرعت لانکروزر را بالا های کرد، زن کودک یا همراه دیگهش کارش برفتن در درون او تمام دیگه. ما که با زن کودک او کار نداریم، ولی تو زن کودک مردم وقتی میکشی، وقتی زندان میکنی، وقتی کارت انجام میکنی، خداوند منتقم قصدگیره که زن کودک یعنی که کودک ترا هم قصد میگیره که یعنی که میره در درون دریا. یا که همون کاری که رحمانوف کرد با زن کودکی پومیری کردی، زن کودکی ترا هم رحمانوف هم کار کرد. پس هر یک نفر که در خدمت رحمانوف میسته بدونه که هم تری کارت میکنه. بله بله کشته را کشتی تا کشته شدی سو همین درست است. فقط من از همین میترسم که همین باری سری مخالفان و باری سری کردیمش کنه. آخه این قضیه برای ما یگان ارزش نداره. او سگ آخه همین خود رحمانوف کار میکنه. بله این خب شما میره گفتید که رحمانوف کدیسه در اینجا حالی ظاهری جایره چی وای دارد؟ اینا من حاضر در فکر شما دارم که ظاهری جایره شاید می کار کرده باشه، به خاطر که شاید علیشیر میزاد نبود کمتر گردن کشی کرده، یگان چیزا نداد برای او یا یگان چیزا وعده کرده بود نداد. این ظاهری جایره شاید در اینجا دست داشته باشد. این من که برای ظاهری جایره من کمک گمانی نیک دارم، این گمانی بدش نیست، گمانی نیک دارم که وای دستش همی کارا را میبین. خب دیگر باز چه است که به میرزا نبات فهم اگر میرزا نبات نمرده باشم زنده هم که باشد، خداوند فقط رحمان و فهم در زنده بودن ما ببینیم که کشته شود یا که اسیر شود برای همین مردم. و پیش از همه یتیم فهم میخواهیم ببینیم، یتیم فهم میخواهیم ببینیم
در چند برنامه ها شما برادر یکم فکرمون طرفتر بریم. چند برنامه ها دارم گفتم دید که همین مردم بدین پادشاهانشان. همین روزها ما میبینیم فقط مردم درباره خوردن فکر میکنن، درباره یگان پیشروی، یگان چیز اختراع کردن در فکر مردم ما نزده است. یا شاید بیچاره‌ها میترسن همین چه اختراع میکنن از دستشون میگیرن، چرا که در سر حکومت قدرت فقط یک خانواده است و یک کروگ مخصوصی که به همه خانواده همش پیوست دیگر یا زنجیره. باقی سلامت باشید. سلامت باشید. خب من در قضیه یعنی که آنچه که میرزا نبات است برای خب البته با اول آینده حتما یعنی که برادرانی که در بدخشان در پامیر هستند دقیقاً از همون جایی که از همون منطقه یعنی رفته است. سبحان الله، یعنی که نگاه کنید عجیب است از زندگی و آنچه که انجام میگیرد، یعنی که خیلی عجیب است. و قضیه قتل میرزا نباتوف ما خب دیگه میتونیم بگیم یک ورسیای عادی و واقعا هم خیلی یعنی که حادثه از یک سانحه هست. یگانه چیزی که من یعنی که در شبهه قرار داد فرمانی سریع رحمانوف که اگر لوبای کسبان برای رحمانوف همینطوری مرگ عادی باشه هم یگان گپ عادی است. یکی همین تا عادی رفتمی بخیز و وزارت داخله و وزیر امنیت فرمان بتیا که قضیه را خطیب پروکرور گنرالی قضیه را ببینه، یعنی زیر کوسه نیم کوسه بدنش انا همین فرمان رحمانوف شبهه دارتر کرد. یعنی این کار و این قضیه را اگر همین تا عادی میموند امام علی رحمانوف پیشوای ملت در قضیه یعنی که هلاکتی مثلا مرموز یا هلاکتی رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان تعزیه‌اش بیان کرد و یعنی که همین خیلی خلاص این قضیه معلوم بود، ولی در حال فرمان دادن به خاطر زیر نظارت قطعی خودش قرار گرفتن این کار اول جنایت هم میکنه، بعد هم میگن که هم گزیدن و هم پیشخیزی همین را میگن. ده آخه آدم وقتی که یا جنایت هم میکنه به خاطر ریسک که نبینه نفهمن گویا همین کارو میخواد انجام میده. اینا میگن چی عذری بدتر از گناه. اما رحمانوف میدونیم، اما رحمانوف قاتل خوب میدونیم که چی کارها را انجام میده. اما خاطر در این قضیه ما یگان نمود خیل یعنی که شک و شبهه هم نداریم که امکان دست داشتنی خود رحمانوف چون که جنایت ها را با دستی انجام داد و نه تنها میرزا نبات یعنی که هر یک نفر که خیلی گفتم یتیم و یعنی رمضان رحیم زاده را افرادی که زیاد انجام میتین یعنی که در خدمت رحمانوف هستن و جنایت انجام میتین حتما یعنی رحمانوف با همین شکل اونها را از بین میبره و این یعنی که کاری قدیمه رحمانوف و این کاری جدید نیست. من از اون وقت سنگک فیضلی را یادت بگی و اومدن تا همین کشتن اسحاقی و کشتن اوسیمی و کشتن همینو یعنی که اکادمیک عالمو را کشتن. همین وقتی که دید که یعنی که میخواهند دولت نه در دست مخالفا بتین، حتی قاضی خودش هم پیشنهاد کردگی بود که در دست یگان نفر اکادمیکا همینا بسپارن تا که اونا یعنی که دولت گزارش تشکیل کنن. تمام یگان پرابلم نیست. رحمانوف فهمید که امکان کرمل همین است، در از بین برداشت اپاننتوی که اونا عالم بدن ولی همچون اپاننتی سیاسی برداشتون از مبین و این رحمانوف همه کار امکان داره. ما اگر ان شاء الله که بازی میگن اینستیتوتی یعنی که پرزیدنتی ما اینستیتوت رحمانوف شناسی داریم. عملکردهای رحمانوف در طول 35 سال همیتا با تمام شکل‌ها و وجه‌هاش یعنی که دیده تحلیل کرده، یعنی که با هر یک شکل مخصوص خودش گذاشتگیم تا اینکه یعنی که معین شود. هر جنایت انجام میتید نظر میکنیم به جنایتایی که شبیه و مانند همین انجام دادگی است و اون میبراید. در حالی که من یگان نمود خیلی تحقیقات در قضیه قتل میرزا نباتوف یا که این قضیه ولی همین گفته گپا همین روز همین کار شد و یک نگاهی سرسری داشتیم در این قضیه و در این رابطه و همون خاطر من یگان گپ خبر دیگری وجود نداره در اینجا نمیتونه داشته تا اینکه ما قضیه را کاملا بآموزیم و بفهمیم. ولی این شفای سری یعنی که مؤمنای شفای صدور مؤمنای شفای صدور مظلومای
شفای دلهای مظلوم وقتی که الله سبحانه و تعالی یک ظالم به کیفر اعمالش با هر شکلی میرساند. پس این یعنی که چیزایی هست که در حکومت رحمانوف انجام میگیرد و صورت میگیرد و در این هیچ یگان جای شک و شبهه هم وجود ندارد که رحمانوف به واسطه در این قتل، در این کار، یعنی که خودش سهیم است، خودش شریک است و خودش در این قضیه یعنی که کار انجام داده است. چون که هیچ نفری که یعنی که در این وقت بعضی حالتایی که در بدخشان امکان انجام دادنش است، بعضی از یعنی که کارهای صورت گرفته، یعنی که شواهد بر همین هست که علیشیر میرزاناباتوف از طرفی یعنی بالونش یگان طرف با تیر میزنند، سرعت تیز رفتگی میپره میره و تمام دیگه او را اگیش نمیفهمند که در بالون یگان تیر میخوره. مثلا گفته ایستن در راههای بدخشان معلوم است، یعنی یا تیر در بالونش میزنن تمام سرعت قطع میره و میزنه میبره، تمام دیگه یگان گپ خبر نیست. ای جناب والی زنش خطیش بود ماده شفا داره زنش خطیشه فرمان انجام بتیه سرعتی 100 120 یا 140 رفته است باشه، اگر در بالون یا تیر بزنه چه خیلی میشه. سنایپر پر در بدخشان یعنی که از خود کمیته دولتی امنیت ملی فرمان از رحمانوف است به ضرر گردونده شود، به ضرر گردونده می شود. در جاش ایش میمونه، ایش کار میکنه، ایش هم یک سال دو سال پس انگی یادگارو میگیرش گفتی گپو بعد میمونه یا آدمی کاملا یگان چیزا نمیفهمیده که دیگه رنگ سبک اور کارش کرده گشتن میگیره. در اینجا دیگه یگان خطر برای رحمانوف نیست، ولی میرزاناباد خطر بود برای رحمانوف. برای چی؟ به خاطر قتل کشتار مردمی یعنی که مردم بدخشان با زندان کشیدن. این قدر مردم بدخشان یعنی که من وضعیت حال زارش رو میبینم، مردم پومیره به خدا قسم بسیار مردم به یک وضعیت بد آوردگی قرار دادگی. یعنی که این چیز یعنی که حادثات هستند که این حادثات یعنی که به تغییر خوردن وضعیت سیاسی چی است، یعنی که همین عفو و چی از به ضرر گرداندن بعضی از شاهدان، یعنی اینو هم مش حادثه‌ای هستند که با خریب شدن وضعیت واقعی دلالت و درک می‌دهد. و همون خاطر یعنی که قضیه را باید خوب دقت بکنیم و بفهمیم. خوب بیننده عزیز گرامی، وضعیت و حالت امروزی ما همین است و منتظر زنگ‌های شما هستیم. اگر بخواهید که در برنامه شرکت کنید مرحمت شرکت کنید، چون ما آنچه که برنامه منبر مهاجر آغاز سخن بود سرسخن خودمون انجام دادیم و در افرادی که امکان دستگیری و کمک میتونن کرده، برادران در امریکا هستید، برادران در هر منطقه هستید، کار خودتون انجام بدید تا اینکه ما همین راه اندازی کانال شروع کنیم. یعنی نخواه یگان برادر شیر مرد نباشد که به خاطر در وقت همین مرحله آمادگی ما دیگر به یوتیوب زیاد اطمینان نداریم، تنها همین چیزی که بدون یگان یعنی که موزیکا و یگان چیز آینده هم دیگه انشالله که ما خودم کو تفکر همین چیز نیستم، ولی بچه‌ای که اینترو راست میکنن دیگه یگان چیزی غیر خودمون جا نمیکنیم. انشالله که دیگه کارمون با شکل‌های بهتر و خوبتر انجام میدیم. در صدد تشکیل یعنی که شبکه تلویزیونی انشالله که صحبت ها کردیم. برای ما صحبت کردن در یعنی که یک هفته 6 ساعت وقت دادگی هستند یک شبکه تلویزیونی و امکان دارد که نوارهامون در همون شبکه تلویزیونی یعنی که بگذاریم و این صحبت ها و رد و بدل ها انشالله که صورت گرفته ایستادن و خوب دیگر کارامون با همین شکل انجام میدیم و راه اندازی رادیو را اگر دوباره برقرار کنیم تا اینکه در اف ام در همین ها صحبت های رادیویی مونم اگر که انشالله که موفق شیم خداخواه صحبت های رادیویی مونم شروع میکنیم که توسط اینترنت یعنی در هر کجایی که هسته بتونید که رادیو را گوش کنید و صحبت هامون انشالله برنامه هامون در رادیو هم میمونیم که رفتن میگیرن و اینچنین بعضی از صحبت هامون هم در رادیو انشالله که کارمون شروع میکنیم. خداخواه راههای بهتر خوبتر انجام میدیم. سلکه برنامه را بگذارید تا اینکه مردم بتونن سلکه برنامه را مدیراتور در چی بمونه. سلکه موندگی هست ولی نمیدونم چگونه ندیده استن سلکه را. سلکه موندگی هست، سلکه را من دیده استم. در نظرسنجی یعنی که اشتراک کنید. نظرسنجی یا اصلاح به جوابگر شدن مقامداران تاثیر دارد؟ بله دارد. 12% ندارد، نه ندارد. خب دارد ندارد مرحمت یعنی که نظرهاتون رو بگید. در گذاشتن لایک ها در اصلاح لایف کوتاهی نکنید، پادپیست کنید به شبکه اصلاح لایف تا اینکه بتونیم
کارهامون هم یعنی که افیرهامون در همینجا اگرچند که همین کانال من دیاتون باشد سال 2023 بود 24 بود راه اندازی کردگی بودیم به خاطر که تنها یعنی که همین لایف های ما در همین برابر چرا چون میدونستیم که بعضی از کارها امکانی شدنش وجود دارد تا تنها لایف هامون در همین کانال اصلاح لایف همیشه برابر و تنها تقریبا 100 تنوع هم در این رفت بعد از روی که استریمیر با چند شبکه اگر پیوست شود نرخش 100 یورو می شود در یک ماه همون کوتاه کردیم و 50 یورو گرفتیم که دیگر نوارها را نتونستن همزمان در اصلاح لایف بگذارن اگر می بود تا امروز یعنی که خیلی کار میشد ولی دیگر اون قطع کردن که این سببی یعنی که همون پروژه که من خودم میکشم اگر انجام بدین تا اخیر همه وقت خوب میشود ولی بعضی وقت مسئولان خنک نظری میکنن میگن خیلی هیچ کم نیست دیگه تمام و امروز به این مشکلات میایم یعنی که مواجه میشیم به همون خاطر همین کانال شخصا خودم یعنی که در گذاشتن نوارهای از خود کانال گفته بودیم مونده بودن و اینچنین حدود 100 برنامه هم در همین اصلاح لایف رفته بود ولی دیگر کوتاهی کردن که نگذاشتن تا اینکه برابر در این کانال و این سبب گشت که خوب کانال به همین شکل یعنی که ایستادگی است. خب بله خب وطن 665 بله صدا هست. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خدا نگهبانت باشه استاد. خدای روزای خرسندی را ما هم نصیب کنه که بعد چشم سر میبینیم الحمدلله. میبینی که سامون رحمان رو استاد این باره تو بگم ببرم همی ملیشر میزونه بوده ایا جد واقعا همی دردناکه که زن و کودکش بگناه میره و هم خیلی نمیش چیه و ما همی دیورسیایی که نسبت همون کردن استاد ما هم چتل نگاه کردم ما پیشکی ولو بیلو تلو قسم میخورم استاد پیش همی برنامه گفتم که ای رحمانوف چوتا 20 را اعلام کرد 2 بار 3 بار اعلام کرد از یا پیروز ما دیدم رحمانوف دال پریکاز اخی اون نو اوجا از یا پیروز نویس که нам сообщается что машина перевернулся или в аварии попал а Рахмонов гуфт резкий тарик нед ما گفتم که چوتا نیتو آخی خدا برانم استاد کما نمیرم خیلی گفتم که چوتا نیتو بعد همین کی محمد تقوی گفت که رحمانوف برداشتش خچون بین خچون گفتم انیقای ایجا کار انشالله انیقای مثلا همین دیورسیا استاد میدونی چی خشیدگیه با هم فکری ما چی با نمرش غلطی ده با هم پرش غلطیدگیه ما میگم که اگم هم جایش اگم قیسلیخکه کفوندگی و همون ستکه ده تلاش کدگی همون ستکه ده اگر ماشین بسکار سامزنه ماشین نمیغلطه و جرده استاد گفت این ایه اون ستکه مستحکمه چی خیلی اون ستکه را کنده برده اون ماشین اونجا تزروی هم جای تزروی نبود او را عبید پیته چی خیلی تزروی کرده بود لانستان وکو خیلی اونجا ساختمون رفته سر من اگه اول تلاش کردگی بردگی در اون مورد زدگی ممکن هر یک کمشه عدل نبزرار گردوندگی و بعد چی کردگی هم چی میگن لغت کردگی هم تلاشون کردگی هم جرد زده توزی را نیفتیان دولت بیسویب شبی نس پساتیل گروپا دورا نه ایچی دورا یا که یفتگی تیخه مالچانیا یعنی کرو سپایلونی شیدرده اوشه انم یه مقومات و در اینجا بلند میبرویم گب میزنیم استاد جان که پریزلاتیو رو استفاده شون میبره همون نستای دوملو این همون نستای والله قسم کو اخی ایرا بی علیشیر میرزوناباد فرزند همین میلاد بود ورباوت کردن منکور چید علیشیر میرزوناباد چی خیل بگم یکی مقاماتی ارشدی بود یکی همی واقعا بقوت بود و اینجا سودی گاگا رفته سای رسلدونی یا خوف کردن که همینجا یکی من بودو همی را پدکو پد نکنن برای کمی بدخشونی افتاد که چس ندارم که آخه
اینجا من اینتا ورسیا هم تا سلیدیت میکنه دا اینجا همیده یا گرفتن به ضرر گردوندن اینجا این سودی گاگا ایتا پروستا تاگ نمیمونه اینجا ولی کتانی همش هم ببرورا این هم خیلی بفهمید مقامات که رحمانوف در عدوشی خدمت میکنین به عدوشی خدمت میکنین شما همتون یا پریزلاتیفین اینم خیلی امتای روزی سیایی بدبخت بسرتون شرمندوار میمرینم خیلی این شرمندوار نیست چی؟ خیلی چه بکش بره و پدن حالتا بزرال کدیش این مردم ها کش این چیز از سویدیتیله میدونه پس چرا تو زن و کودکی اوقاتی میکشی؟ یا که همه بدونین اینم خیلی گناتیت قطی سیمیتون میشین نمیشه و ایسو بگذارین نه نمیشه و ایسو بگذارین دوملو قطی سوید شما یکم چی خوستا نمیشه و ما میدونیم شما جنویت کردین بگذارین دوملو بگو خیلی ما هم کارا کردیم در مقامات فرسوده هم تاری دستی نوپاک داریم خدا ما را ببخشه ما را یکم عوفا یکم چی هسته یا همین رژیم چپا کنیم ملت رو آزاد کنیم این پرد مردکا یا تو نبرورین هر کس که این پرد صدیقانه میگذاره مردک فکری عدالت هم میکنه ایره همونوز نمیکنه تون همه انتظار شنم خیلی و ای و اصنگیش جدگی همش ولی همون استاد همون کیرم به ضرر میکنه چینم داره اونا پیتوخی پشتی ایزاری دختای رحمانوف کاتگوری میکد کو اینو پشتی نو خور پشتک عروسی رولتون یه بوار که یارا همش دیادی من نمیستن یا هر یک کدومش گفتی گپا براستی خودش کار میشون انشالله یا هیچ کدومش الله سبحانه و تعالی همه دنیا اجازه اعمالشون میرساند برای که یعنی که ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب قصاص برای ما یعنی که یک حیات دیگر است اما خاطر در این قضیه ما هیچ شکی نداریم عدالت الله همه وقت تنتنه میکند امکان ندارد که یعنی که الله بنده هاش بد ببیند الله بنده هاش از مادرش خیلی که فرزندش دوست می‌دارد الله بنده هاش هم خیلی دوست می‌دارد اما خاطر هیچ وقت یعنی که بدون کیفر اعمالشون اینا یعنی که جوابگاری ناکشیده در پیش من حتما یعنی اینا انتظارم استاد جان انشالله همین روزا را یعنی اس یا تیموفا و یعنی که زار را با هم دورو دادن کشتن عذاب قطی مرد اینا همش هم خیلی خچون بین خچون اونم درون ایرا بی ایش اوتیلیزات میکنه جای ایش میگیره او شرنگ پریزلاتیف استفاده میبرن باید تا دیگه میا ایش اوتیلیزات میکنه با او شرنگ پریزلاتیف استفاده میبره هم خیلی برای همه کیه برای هم رستم اومدن اخی رستم هم سود دیگه اگه اونمی جو درون اوجه فرسوده شده دیگه نمیشوه اما بفهمین خب اگه استاد مسئله موضوع بگذاریم بله همی بیسا همی کیورا همش ایشون داد گفتشون نه چیم دوره این ای اق پدری که کلوب را حکمداری میکرد نو مشاهدون برومد سری کلش حکمداری کلوب بختیار نظرزاده امون انا مختلو زاده را گفتی و همی کی چو تنطف دوستود همی کی را سستی کرده سان چینم دوره این ای ساوزی بدستی در گنرالی کار میکرد رودکی موندنش کو ای را چو تا ایچی نگفته سان این ای کی را من درباره اینو گفتم کو یکی عبدالغفار حکمت زاده و یکی ای بختیار نظرزاده هر دش دپوتاتن اینا نیپری کسنوی نیست دارن داخل ناپذیری اول باید داخل ناپذیریشون بگیرن مندتای دپوتاتیشون بگیرن بعد از اون با بازپرسی یعنی که با دل جنایتیشون کشیدن اینا را کاری انجام بدن اول اینا را همون مندتای دپوتاتیشون میگیرن بعد از اون کارشون انجام میدن ان شاء الله بوی تاری دارن کی استاد بو تو اگر یاره خیلی شه تاری یاره هیچ کچقش نمیتونه گویو اکر جعفر عثمان زاده دپوتات بود تو مندت دپوتاتیش یوسف رحمان نگرفت زندانش نکردن داد نداری جعفر عثمان زاده دپوتات بود رئیس حزب انا می دو نفر بختیار نظرزاده و عبدالغفار حکمت زاده دپوتاتن اینا حتما باید
мандатҳои депутатишон гирифта шавад. Инаи кия чи? Инаи прокурори сари раҳай ку прокурори нақлиётӣ Музаффар Юсуфиён қадар чӣ мекунад? Музаффар Юсуфи гапо ирам гуфтем похи иё ҳатман ҷиноятҳоеше ки нашр шудагиянд ва ин корое ки анҷом дод. Рустам агар бозам дар ӯ корое ки дар душанбе ай дидани медгарадок яъне ки Света Алиматов дидагия Музаффар Юсуфи деҷа куштагия ин мега ки ман ҳар рӯз Светдиздора зиндон кардесам, Раҳмону худаш фармон метиҳад, вале бозам агар бестава ҳамин Музаффар Юсуфи дамҷа, пас ин давлат ё худаш зери суол рафтааст. Эҷа дига ягон амира ман мегум ки чӣ хел як миллионер свет медизда, инқадар свет аз инқадари сол медизда, бо дар байн прокурори нақлиётӣ меоя истифода мебара ва ё то ҳозир ҳаминҷа ягон чӣ шидагӣ нест. Амира мо интизорем охи ку гуфтем ягон чӣ мешава ё не, ё ки ҳамин воқеан ҳамин давлат фарсудагиш маълум ай. Мо интизорем Рустами инам ки агар назада бошӣ имрӯз банга аму ку як аму кристаллира назада бошӣ ку биги ку амира як таҳқиқот ку охи ҳа бачаи чичария як миллионер свет медизда бо як нақлиёти як прокурори дар ким соҳаи дигар бо ӯ мехезаш пиштибониш мекуна ҳеч намега. И мо айдур тамошобӣ нистодем ина. иншоаллоҳ ки баъд устод инаи ки мондак чӣ ном дора инаи петухи бачаи амаи генеральни прокуратура Қурбони Бех қатъи барот анам ё вообще чота тишинай бада ё ки ё пула вазбин метан ака унош ки дар мақомотҳои расмӣ нестанд уно дига ягон хелчӣ надоранд, вале уное ки дар мақомоти расмӣ кор мекунанд ҳатман онҳо чӣ мешаванд. Як нафар навиштааст Саидҷаъфара аввал зиндон кардан, не ин кора ҳақ надоранд тибқи қонун. бародар хеле ғалат фаҳмидагӣ. Саидҷаъфара аввал мандати депутатиша неприкосновениша гирифтанд, баъд аз он бурдан бозпурсиш карданд. ин ҳақ надоранд ин кора кардан. худат бо бигард обратно дубора бихон, баъд мефаҳмӣ ки Саидҷаъфар Усмонзодара аввал мандатша гирифтан, аввал депутатиша гирифтан, аввал неприкосновенность дахлнопазириша гирифтан, баъд аз он яъне ки бурдан ба маҳкама кашиданд. чаро чун худи Юсуф Раҳмон дар парлумон баромад кард. ҳамаи чиз дар яъне ки расонаҳо буд. ҳамон вақт марҳамат бидоред бибине имкон надорад ки бидуни мандати депутатӣ дахлнопазирира ногирифта ягон кор кунанд. аввал мандата мегиранд, дахлнопазирита мегиранд, баъд аз он яъне ки мавриди бозпурсӣ яъне ки пурсиш қарор мегирад. қонуни умумия ягон намуд хел таиҷа наметавонанд ино мухолифи қонун кор кунанд. саломат бошӣ бародар ватан 665. аллоҳ ҳифзат кунад. худованд рӯзои хубу некера баромон бутия иншоаллоҳ. раҳмат устод. хай интизорем ки охирон сухан бугум биром устодҷон, интизорем ки нисбати Қурбони Бех ва барот махсусан мебинанд ва ҳамчун Музаффар Юсуфиё мо нигоҳ мекунем ку Рустам ё ки муҳтарам Озода Эмомалӣ қили аспай ҳам ягон таш ягон чора мебинанд охе. Қурбони Бех ҳам депутатай. Қурбони Бех ҳам депутатай. ӯ паҳад нумша нависта наметона, ӯ чӣ хел депутата? ҳамун нумша наменависта намтари. Ама ёр аввал дахлнопазириёшро мегиранд, баъд аз он яъне ки раисои ноҳияҳо одатан агар дар уҷам набошад депутати вилоятӣ метавона бошад. яъне ки ҳамин хел ино яъне ки мандат доранд, мандатҳои дахлнопазиришро мегиранд, баъд аз он яъне ки вазифа мегирашон, баъд яъне коршон анҷом метавад. дар раиси ноҳия будан ин корора намекунанд инҳо. аввал ай вазифа мегирашон, баъд ай вазифа гирифтан инҳоро ба ҳамин шакл яъне ки муҷозотшон мекунанд. бале хай короче коми ки устод ҳамин чӣ мекуна, ҷиноят мекуна, дуздӣ мекуна, ғорат мекуна, Раҳмонов дар меорад туғриш мекуна, вора ҳеч чӣ намегуфта, бо наоборот повишения мехеста. хайра бояд бидонам мардум охи бифаҳминанам хел чӣ гапай. ҳукумати Раҳмонов инамия инаме бидиз, ғорат ки, таҷовуз ки, ная мактаб бисоз, чарогоҳҳоро биги, то ҳозира маҳкам ҳамаи чӣ пула роз бар налога Раҳмонов аптем хе бихар депутат ки бихбигард. инами ҳукумати оилави Раҳмонов инамияй. зинда ва саломат бошем устод.
سلامت باشه، سلامت باشه. خب بله، بیننده عزیز گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. یعنی فعلا 52 نفر با در اصلاح لایف، یعنی که لایک خودشون رو گذاشتن و اینچنین در پادپیساسیا به شبکه اصلاح هم همچنین، یعنی که کوتاهی نکنید تا اینکه بتونیم عدد بیننده ما یعنی که به همون چیزی برسد. برادرایی که در اصلاحی انگلیش هم تماشا دارید، هم پادپیساسیا در شبکه اصلاحی انگلیش و هم در اصلاح لایف وارد شوید و پادپیساسیا خودتون رو بکنید تا عدد هر چقدر که عدد پادپیسی بیشتر علل اقل تا 5000 برسیم، بعد دیگر یعنی که دیدنی بیننده دیگر همه وقت یوتیوب ریکامنداسیون خودش انشالله که همیشه بودن میگیرد. به همون خاطر کوتاهی نکنید در پادپیساسیا کردن به اصلاحی انگلیش و اصلاح لایفی که فعلا برنامه را ادامه داده ایم. خب اکنون قبول میکنیم 7+70. سلام علیکم و رحمت الله. برادر محمد اقبال، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال. سلامت باشه. برادر محمد اقبال اوضاع نه اومده است. من گپ میزنم برادر محمد اقبال اول میگن که رستم میشوه. اولش پروردگار رستم پیش ای رحمانوف نگریزه. برادر محمد اقبال چیز میگه بگه برادر محمد اقبال. دمی حیات خودم این طریق پریزیدنت حروم من ندیدم برادر محمد اقبال. یک کار من منم، یک جنایت من منم، نخو پدر مادر خواهر اکرف کشی بری رحمانو. تو والله قسم ایکو رحمانو، ای زن مردی توجیک تو میترسی رحمانو. میره دمچید برادر محمد اقبال یا بچه برادر محمد اقبال 5 روز مسجد رفته در حیات عمرش، 5 روز رفته در پیش رحمانوف اوجه سلافیش دست قبیدن بردن ترمش کن. مایلا سلافی های خونه خداوند میایا نه که تیه بار برد دیسکاتک ها تبین یا آدم شیار نمیاوی رحمانوف. نخو که تری پریزیدنت اوکی پدر جنایت هم من کنم بای کارم من کنم نخو پدر مادر ما بری. بله. برادر محمد اقبال والله قسم ایجا عیبی کارگر دولت های چو همی زکانه نمیبرورم بگن که رحمانوف کدمه جنایت کرد باید همو جواب تیا نه که پدر مادری من. رحمانوف او فکر خیال تکو ای گوشات بکن رحمانوف. اولش پروردگار دیگه ایجا کلوبی و غرمی و لقای ازبک نیست دیگه ایجا دیگه فکر مردم یک ستریلکای یک سمیا تمام رحمانوف. بله. ایت توکای ای تمنی رحمانوف. برادر محمد اقبال ایجا دیگه والله قسم ایجا دیگه کو جای شکایت نیست دیگه، نه در رحمانوف نه در آزادش نه در رستمش. یا دیگه بیل میشکنی برادر محمد اقبال غش من در خوناشو. ای نخو برادر محمد اقبال والله قسم ایجا عیبی خلق برادر محمد اقبال. نخو که برای ارمیه بچم خدمت نروه 80,000 سومانی بکیم برادر محمد اقبال. این دکجا توقری میگیره برادر محمد اقبال. بله 100%. نخو یک سمیه را کو همه چیز این کارش در تاجیکستان در یک سمیه اجازه. این ما را مردن مو بی والله قسم. امنیتی ها اونجا یک خیلیش فهمیدگی های برادر محمد اقبال. والله قسم اکم به پاسپورتش رفت در پیش صورت پریزیدنت استاد. یا ملیسا آمد گفت چکا منی در اینجا گفت که پریزیدنت هست چیه صورتش فسانه گفت یا اقارتش کرد گذشت برادر محمد اقبال.
ایشالله رحمان فهمیدگن رحمانو او فکر خیال تکو ایشالله رحمان در درونی ریشاتکای کرپیش نیتو میبینی رحمانو. انشاءالله. برادر محمد اقبال بچه ها دو سلام گفتم برادر. سلامت باشه. سلام ما رو رسانید. الله حفظتون کنه برادر. سلامت باشه. زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال. سلامت باشه برادر. در مورد قربانعلی یوسفوف دپوتاتی ولایتی است. هر یک رئیس ناحیه، هر یک نفری که یعنی که رئیس ناحیه، رئیس ولایت هستن، اونها دپوتاتی هم ناحیوی میشه و هم دپوتاتی ولایتی که اونم قدرش کم نیست از دپوتاتی مجلسی نمایندگان مجلس عالی. برای چی؟ به خاطری که همون نیپریکس نمیسته، یعنی که همون دخل ناپذیر در همون منطقه خودش دوره. همون خاطر وقتی که من دپوتات میگم منظورم دپوتات مجلس نمایندگان یا مجلس عالی نیست، دپوتاتی ناحیوی و دپوتاتی ولایتی. رئیس ناحیه هم رئیس یعنی که همون دپوتات های ناحیه میشه و اینچنین هم یعنی که عضوی دپوتات های ولایتی میشه که رئیس ولایت یعنی که رئیس همون پارلمانی همون ولایت میشود. به همون خاطر یعنی که وقتی که من میگم دپوتات است منظور از دپوتات ناحیوی و ولایتی است. یعنی شما در حال مسئله را فکر نکنید که در مجلس عالی و مجلس نمایندگان دپوتات، ولی این یعنی که همین ها هم که گپ زدیم ما یعنی که عضو مجلسی و بالایی هم یعنی که هم عبدالغفار و هم بختیار نظرزاده. همون خاطر در این قضیه ها دقت بسیار وقتی گپ میزنیم یعنی ما از پیش خودمون نمیگیم میگم. بله سلام علیکم رگری بفرما. سلام علیکم استاد گرامی، امیدوارم خوب هستین. سلامت باشه. همین مقامدارای ظالمی که این اینجا برنامه دوای کردن وای کردن میرزا نبود وای کرده شدن. همین مقامدارای ظالمی لعنتی دونیم که یکایک شمای انامین امام علی بدخواهی مکاره دین ستیزی ولد زینوی مادر به خطا رفته یکایک با هر راه نابودتان میکنه. علا شما خور کنه برادر محمد اقبال انامین مقامدارایی که کدام ظلم کردگی در همو وای نوشتگی این کو یک همشه این لعنتی های کی چی ظلم کردگی همشه کنکریت نی در منبر دیگر گپ زنین نامه ها از ناحیه و به اسلو در میبیو چی در منبر ده همشه مردم آگاه باشن همشه گپ زنین آگاه شوند این لعنتی ها همشون جواب میگن. الله اینو خور کنه تا حال یه نفهمیدین این لعنتی ها انشالله شکستشون نزدیکه. مردم باید آگاه باشن، باید فهمن که مردم باید نترسن. این عیبی همی مردم خود شای تا حالا چوپلسی میکنن این اینجا در همی بروی سگوی مقامات در همی منبر هم در همی وای میبینم مینویسن پیشوی پا آخه علا شما خور کنه این قدر لعنتین شما این قدر لعنتین این قدر طرفداری از این میکنین چشم شما کورایی که ایسولی 90 بطرش دیگه یعنی توجیکستان شما اینا درک نمیکنین و همون طرفداری امام علیه که طرفداری از امام علی میکنن این از همون مشرکای مکه که بودن که زیدی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم این قدر ظلم میکردن. اینمین طرفدارای امام علی از مشرکای مکه بدترن برادر محمد اقبال. اینا والله قسم اینو از همین مشرکای مکه بدترن. کدام طرفداری از امام علی میکنه ای همون مشرکایی که ضد پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم که این قدر ظلمش کردن از هوای بدترین شما لعنتی. شما این قدر لعنتی شدگین شما امام علی پیشوا میگن اوخیل یک لعنتی پیغمبر پیشوا گویی ممکن باشه. اوخی این لعنتی پیشوا میگن شما خودتون در قعر جهنم میپرتین. ای لعنتی کمتر اوخی ای خودو ترسین اوخی کمتر بیدار شوین که شما چیکو کرستین. توجیکستان از رده بولو ای دای افریقا ای دا پستی زده ای لعنتی در این جایی که من قرار دارم نمیدونن توجیکستان گویی قزاقستان ترکمنستان میگن کیم کدام دولت میگن وای دولت من نمیدونم خوشی رو
тоҷикистона намедонанд ягон мардуми давлатҳои пешрафта намедонанд. охир шумо аз кадом пешравӣ тоҷикистон ба пеш гуфта гаштем? охир аз кадом пешравӣ мегӯем? ҳеҷ ягон давлати пешрафта намедонад тоҷикистона. баъд ҳамин золимоя ҳамаша бародар дигар ошкор кинен ин лаънатиёда мардумда ин лаънатиёя огоҳ кинен. мардум бояд донанд, мардум бояд ҳушёр шавен, огоҳ бошен. то кая ин қадар хомӯшӣ? бояд дигар мушт якҷоя шудан дар кораи коре кардан дар кораи дигар ихе тарс. ман валлоҳи қасам устоз Муҳаммад Иқбол чӣ гапе ки мисол гап задагӣ мисол баъди барнома чӣ, ман валлоҳи қасам устоз, валлоҳи қасам, биллоҳи қасам, таллоҳи қасам, ман боз ҳам мегӯм, ман наметарсам. ман просто барои чӣ ман мисол истодам, хел ба як шакле истодам? барои қасд ма гирифтам. ман аз ин золимо барои қасд ма гирифтан истодагим. ина донен золимое ки мисол мана фурӯхтен, ман қасд ма гирифтанда истодагим. ман барои ҳадафи ман қасд ма гирифтан конкретни иншолло ин миллате ки мисол зулм кардестен, ин ҷавонмардои мухолифе ки ҳама ҷо дарбадаранд, одамои наздикшона зулм мекунен, лаънатиё дастон дар мухолифин намерасад, инсоное ки дар дигар давлатҳо ҳастанд, дар хонаводаҳошон зулм мекунен, ино ҳамашон аз тарса наистодиянд. бо як чанд милисаҳош гуфтае ки мухолифин гурда надорад. не гурда намедошт. агар иҷа гурда намедошт, агар иҷа ман буромада зидди Эмомалӣ, зидди як давлат ҷанг намекунам. мо иншоаллоҳ ки коро маълум аст бародар Регари, саломат бошед. иншоаллоҳ шикаст мехӯранд ин лаънатиё, иншоаллоҳ шикаст мехӯранд ино. як чанд мисра шеър буд мегуфтум бародар, гум ё нагум. агар ки дар ин дунёи фонӣ надидам дӯсти ҷонӣ. дӯсти ҷонӣ камёб аст, ҳаст дӯсти нонию забонӣ. ва дӯсти забонӣ бо сухан ҳайрон бимонаш. ва дӯсти нонӣ нон бидеҳ аз дар биронаш. ва дӯсти ҷонӣ ҷон бидеҳ кун эҳтиромаш. майлиш устоз, алло ҳифзит кунад. иншоаллоҳ пирӯзӣ наздик аст. иншоаллоҳ инам иншоаллоҳ баъди Мирзонабод Эмомалӣ сарнагун мешавад. иншоаллоҳ. саломат бошед бародар. хуб, бале бинандаи азизи гиромӣ, боз як бори дигар такрор мекунем дар гузоштани лайкотон ва подписатсия ба шабакаи Ислоҳ лайв ҳам кӯтоҳӣ накунед. умедворам ки иншоаллоҳ подписатсие ки шумо дар канали Ислоҳ лайв мекунед, ин сабаби яъне ки бештар шудани адади бинанда ва дар оянда яъне ки ҳама метавонанд ки канала бештар тамошо кунанд. масалан 1498 нафар подписатсия кардааст. масалан агар дар ҳар як барномамон алалақал 50 нафар яъне ки подписатсия кунанд, яъне ки хеле адади бинанда зиёд мешавад ва ин ба манфиати мубориза аст. яъне ки буброед дар канали Ислоҳи English тамошо кунед, лайкотонро бигзоред, боз буброед дар канали яъне ки Ислоҳ лайв, дар инҷа лайкотонро бигзоред, подписатсия кунед, то ин ки сабаби адади бештари бинанда бештар шудан бигирад. ҳамон хотир яъне ки кормуна бояд ба ҳар шакле ҳамзамон, яъне ки бо алтернатива анҷом додан бигирем, то ин ки кор иншоаллоҳ ки бештар шудан бигирад. хуб, феълан бародар Абдулло дар канал ҳастанд. салому алайкум, хуш омадед бародар Абдулло. алайкум салом ва баракату. албатта аз яке хабарҳое ки имрӯз ҳама шуниданд, ҳама огоҳ ҳастанд, дар ҳамин масъала ҳамин мехостам суҳбат кунам. дар масъалаи Алишер Мирзонабод, раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. албатта имрӯз мо шунидем ки на ин ки худи он нафар мурдааст, балки ҳамсараш ва фарзандаш ки онҳо ба он зулмҳои ин шарик набуданд. ҳатто ки имрӯз хеле ки дар ҳама расонаҳо ҳаст, пайдо нашуданд то ҳол ман дидам ва мурдан. албатта ин чи аст, сабаби чи аст? сабаби гӯем ки ҳамун зулмҳои худи ҳамин раис буд. имрӯз на ин ки раис имрӯз мурдааст, балки
با خود رئیس چند نفرهایی که با رئیس بود امروز مردند. البته که این رئیس چندقدر نقشه ها داشت، چندقدر آرزوها داشت، این یک چیز دلیل هست که به همه همین رئیس های ولایت و رئیس های شهر و گویم که حتی که به خود جناب رحمانوف، این یک گویم که مسئله است که باید باز یک بار دیگر در مسئله گویم که همون حکم هاشون، همون ظلم هاشون با یک بار دیگر تفکر کنند، با یک بار دیگر فکراری کنند. ظلم، ظالمی و عذاب و مشقت در خاندان مردمی مظلوم تاجیک همین گونه خاتمه می‌یابد. نه اینکه خودشان گویم که نابود میشوند یا که زندان میشوند یا که کشته میشوند، بلکه همین گونه میشود که خداوند حتی که اهل و عائله اونها را با اونها چیکار میکند، جانشان را میگیرد که به دیگرها عبرت شود. لیکن ما نمیخواهیم که فرزندان اونها، همسران اونها، خویش و دبارهای اونهایی که به ظلم و ظالمی اینها شریک نیستند، اونها را مرگشان را یا که عذاب بالای اونها را ما نمیخواهیم. از برای همین این چیز برای همه نفرهای وظیفه دار یا که نفرهای بی وظیفه و در آینده صاحب وظیفه میشوند این عبرت است. لعنت مردم بدخشان، دعاهای مادران مظلوم و جبر دیده فرزند و دختر و نبیره هاشون از دست دادن، اینها دعا کردن بر سوی پروردگاری که از دعای مظلوم را میشنود و اجابت میکند. بین دعای مظلوم و الله پرده نیست. از برای همین باز یک بار دیگر من گفتنی هستم که ظلمتان را بالای مردم تاجیکستان بس کنید. البته از یک خبرهایی که ما دیرو شنیدیم، هرگاهی که در تاجیکستان میگفتن که 12,000 زندانی هست یا 14,000 زندانی هست، دیروز گفتن که عفو میکنیم زیاده از 18,000 نفر به این گویم که همون روی خط عفو داخل میکنیم. چگونه هر سال شما میبرآمدید میگفتید که در تاجیکستان اینقدر زندانی نیست؟ از کجا از 18,000 زیاد زندانی پیدا شد در تاجیکستان؟ 11,000ش در زندانه، باقی موندهش ترین ما خودتای 7,000 دیگر، 7,000 دیگر آدمایی که پول میگیرن 50,000 100,000 میگیرن در عفو کوشش میکنن، بعد با قفس با فرادش میکنن، با میگه پول بودی که با دولت برآمده است، با تعوف دیگر ای پول کندن میگیرن. اینم طریقه ای همش ماشین سوای. حیران شدم که برای که عمرها را دیدم در یگان جا 16,000 بله 14,000 تا سال 2025 یا 24 بود. 24 بله، از وقت پیشتر 11,000 بود. فهمیدی امروز میبینی که از 18,000 زیادتر میگوید که به همین گویم که چی لیست یا که کاغذی همون چی عفو کننده ها وارد میشود میگوید. حالا که تقریبا در تاجیکستان 4 میلیون اهالی است، دیگر باقی موندهش اگر گویم که مکس بگذار که 6 میلیون باشد، با 4 میلیون دیگرش در خارج از چگونه در تاجیکستان اینقدر زندانی است. حیرت آور است برای من شخصا. من این دلیلش پیدا کردن نتوانستم. ما بسیار چیزی هست که جواب نداریم. رحمان و خطی یعنی که من خواستم که گویم که این چگونه که اینقدر با چندین بار این مسئله را من برداشته بودم، گفته بودم که کلا در تاجیکستان چند قدر زندانی است، همه وقت میبینی که رقم ها کم است. بله. باز مسئله دیگری که هفته گذشته من در برنامه وارد شده نتونستم، در مسئله گویم که ظلم بالای عائله های گویم که مبارزان یا که عائله های گویم که مظلوم یا که ظلم بالای عائله هایی که امروز جبر دیده ام. از یکی همون نفرها سارا اولیپووا، همسری گویم که عبدالحلیم نظروف، برادری همسری برادری عبدالحلیم نظروف، میرزا کریم نظروف. نگاه کن که
وقتی که همون نفر جنایت صادر کرده است، خب برای چی به جنایت او شخص زن و سه دخترش گناهکار هستند، باید که از خانه رانده شوند. مالکیتی که به او میرزا کریم نظروف یگان علاقه نداشته است، برای چی مصادره میکنند؟ در کدام اساس مصادره میکنند؟ حالا که حقی این سه نابالغ در نزد قانون جمهوری تاجیکستان به اعتراف گرفته نمی شود؟ مگر خود دولت جمهوری تاجیکستان وظیفه‌دار نیست که هر یک شهروند تاجیکستان را با خانه تامین کردن این وظیفه دولت است که با خانه باید که تامین کند. لیکن نفری که گویم که کلا نه همسرش نه سه دخترش با او گویا که جنایتی کردگی همین نفر رو حالا که 100% اعتراف نمیکنن، یک بازی ساخته حکومت بود. چگونه با اون گناه اینها را هم چیکار میکند؟ با جوابگری میکشد. برای چی این زن را با سه کودکش، با سه دختری نابالغش، اگر که گویم که پسر بود خوب 2-3 سال مشقت میکشد و بعد هم پسرها به وایه میرسند و به مادر یک گویم که یاری دهنده کمک رسان میشوند. لیکن این سه دختر است، سه دختری تاجیک را از هویت تاجیک و تاجیک بودن اینقدر دفاع میکنید، از هویت زن و مادر تاجیک اینقدر دفاع میکنید. چگونه شما این سه دختر نابالغ را با مادرشان 4 زن را به کوچه میپرتوید؟ اونها از کجا ریسک روزیشان را پیدا میکنند؟ سوال برای حکومتی ها، اگر که گویم که مالکیت طبق قانون با همین عمل گویم که جنایتی همین خریده شده است، اگر که یک نفر اگر که گویم که با مواد مخدر سودا کند، وقتی که او را دستگیر میکنند طبق قانون گذار چیکار میکند؟ مالهایی که با راهی همین گویم که فروختن مواد مخدر به دست آورده اش را به منفعت دولت مصادره میکنند. لیکن این نفر در حالت گویم که اگر که جنایت هم کرده باشد، در حال جنایت این خانه را نخریده است کو با جنایت این خانه این زن سارا عاریف و یگان علاقه ندارد کو. برای چی شما همون اسمت الله عبدالله زاده را مال و ملکش را تا حال مصادره نکردید؟ برای چی زیر دستان اسمت الله عبدالله زاده را مصادره نکردید؟ به 3 سال و 170 و 180 هزار سامانی جریمه کردید، اون وقتی که میلیون ها سامانی را اونها دزدیدند. 100 میلیون دلار امریکایی را دزدیدند. مالکیت دولت، مالکیت مردم را دزدیدند. مالکیت اونها تا حال مصادره نشد. خانه های ماشین های قیمت بهای اونها مصادره نشد. این چی حکومت است؟ اگر که در نزد قانون همه برابر باشد، باید که قانون بالای همه مردم جمهوری تاجیکستان یک رنگه تطبیق شود، نه اینکه بالای یک مظلوم این قانون تطبیق می شود، با بالای نفرهایی که به عائله نزدیک هستند، خشت و تبار عائله است، بالای اونها تطبیق نمی شود. اگر که همین عملها یا کردارهای اسمت الله عبدالله زاده و زیر دستان آنها را اگر نظر کرده برایم، باید که مانندی همون نفری که بود کو نامش از یادم برآمد، زید سعید، مانندی زید سعید همه ماده هایی که به گردن زید سعید بار کردن، بالای گردن این نفرها باید بار کرده میشد. مانند زید سعید به 30 سال حکم میگرفتن اینها، نه اینکه به 3 سال و 180 هزار سامانی جریمه. اون وقتی که نه اینکه گویم که فقط سوء استفاده از منصب کردن، بلکه غارت کردن، بودجه دولت را دزدیدند.
مالکیت مردم را دزدیدند. به همون وظیفه ای که رئیس جمهور انتخاب کرده است به او وظیفه خیانت کردند و چندین دیگر ماده هایی که اگر که گویم که کودکس جنایی جمهوری تاجیکستان کابی چندین با ماده ها پیدا می شود که طبق همون ماده ها اینها چی گناهکار هستند. لیکن چی است؟ این نفرها با 180,000 جریمه و 3 سال زندان محکوم کرده می شوند. باز بعد 2 سال دیگر می براید باز به کاری که کردن باز دوام می دهد. و من فکر می کنم که اسمت الله همین عبدالله زاده هم با همین عوف می شود می براید می رود. آب بالا بیجا برابر. باور کن من از همون حکمی که سود صادر کرد نسبت نفرهایی که 100 میلیون دلار امریکایی دزدیدن 3 سال است. این خنداور است. نفری که برای تو لایک زده است گویا یا که برای 24,000 روبل روسی فرستاده است 13 سال حکم دادن. اون روز یک نفرش 7 سال حکم دادن. این چگونه قانون است؟ برای نفری لایک گذاشته 5 سال و 7 سال است. برای نفری که گویم که 100 میلیون دلار امریکایی دزدیده است برای او عفو عمومی. گویا که این پول ها از بابا و از بابا کلانش و از ماماش مانده باشد و این گرفته چیکار کرده است به منفعت خودش استفاده کرده باشد. این گونه نیست کو. این مال، این مالکیت، این پول ها نه اینکه از آن دولت. وقتی که ما میگویم که این از آن دولت است این از آن دولت نیست، از آن مردم 10 میلیونی جمهوری تاجیکستان است. این مالکیت، این پول ها از آن مردم است. دزدیدن از کیسه 10 میلیون قریبی 11 میلیون اهالی جمهوری تاجیکستان است. میفهمید؟ این خیانت به مردم است. خیانت به مالکیت جمهوری تاجیکستان است. باز یک چیزی که امروز در همه رسانه ها پخش شده ایستاده است بازداشت زیر دستان بختیار نظرزاده رئیس سابق شهر کولاب از سال 2021 تا سال 2026 در آنجا رئیسی کرده است. امروز زیر دستانش را چند نفر را در وظیفه های کلیدی کار میکردن اونها را چیکار کرده است؟ در دادستان ولایت ختلان اونها را دستگیر کرده است و میخواهد که چیکار کند؟ اونها را زندان کند. برای چی؟ برای اینکه سوء استفاده از منصب، زمین فروشی، ما میبینیم که صدها مردم تاجیکستان امروز برای زندگی کردن خانه ندارند. حالا اینکه این دولت میتواند که به همون نفرها به فروختن زمین به پول به اینها خانه دهد یا که گویم که زمینی نزد حولگی برای ساختن خانه دهد، لیکن دولت چیکار میکند؟ به نفرهای احتیاجمند خانه نمیدهد. امروز در کشلاقها در یک خانه 3-4 عائله زندگی میکنند. 3-4 پسر با زنهاشون با فرزنداشون زندگی میکنند. تنقیستی از محل زیست یا که خانه دارند. لیکن دولت گویم که رایگان به این انسان ها خانه نمیدهد. لیکن این گونه مانند بختیار نظرزاده همین گونه رئیس ها را میماند که چیکار کند؟ زمین دولت را به همون نفرهایی که کم مبلغ دارند به اونها فروشد. و خودی بختیار نظرزاده در کجا در گویم که مجلس ملی پالاتای بالایی پارلمان امروز بعد از رانده شدن و دستگیر کردن زیر دستانش فعالیت میکند، کار میکند و گویم که در اساس این ماده هایی که نسبت زیر دستانش
دادستان پیشنهاد کرده است از وظیفه او را نگرفتند. باز او چی دخل ناپذیری دارد. اون نفر را نمی شود که روی از دستش گیری بیاری مقابل وی پرونده باز کنی. برای آن که چی دارد؟ دخل ناپذیری. مانند که عائله رحمانوف دخل ناپذیری دارد، این نفر هم همین گونه دخل ناپذیری دارد. این گونه نفرهایی که در پلاتای بالایی پارلمان جمهوری تاجیکستان کار میکنند، زیر دستانش این گونه زمینهای جمهوری تاجیکستان را میفروشد. گویا که یک نفر گفته است که بختیار چی نظرزاده به این کارها دست ندارد و خبر ندارد. چگونه رئیس شهر می شود یا که رئیس ولایت می شود یا رئیس دولت می شود، زیر دستانش چی کار می کند و با چی عمل مشغول هستند اینها نمی دانند. مگر خواب هستند؟ و چگونه اینها به وظیفه آمدند که حالا که گویم که چگونه بردن کار یا چگونه مسئولیت رو به دوش گرفتن این نفرها. وقتی که در زیر دستاشون نفرها کار میکنند، از بودجه دولت میدزدند یا که با اونها خودشون شریک میشوند، بودجه دولت رو میدزدند، پولهای مردم رو میدزدند، زمینهای مردم رو به مردم به پولکی میفروشند. این همش چی است؟ این خیانت است برای کی؟ برای گویم که 11 میلیون قریب اهالی جمهوری تاجیکستان. این خیانت ها گویم که دوام کرده ایستاده است، لیکن خاتمه نیافته ایستاده است. سببش چی؟ سببش یگانه است که مردم جمهوری تاجیکستان خاموش است. هر باری که این گونه مشکلات ها در بین جامعه پهن می شود یا که مردم این مشکلات ها را می بیند از طرف نفرهایی که در وظیفه های کلیدی هستند، در وظیفه های گویم که بالا هستند، مردم جمهوری تاجیکستان چه است؟ می ترسند که با بالای ما اگر که به این عمل ها اشاره کنیم بالای ما ظلم می شود، بالای خانواده ما ظلم می شود، بیا که بهترش خاموش باشند. البته این خاموشی هم سبب دارد. سببش چه است؟ ظلم 34 ساله این حکومت رحمانوف است که هرگاه میبینیم چی است؟ بیچاره کمبغل در زندان است. نفرهایی که دوستهایی که از جانب خود رئیس جمهور انتخاب کرده می شود به وظیفه های کلیدی مانده می شود، اونها چی عفو کرده می شود یا که از جوابگری اونها آزاد کرده می شوند. از برای همین مردم جمهوری تاجیکستان به این مشکلات های جامعه بی‌طرف نباشند، از حق و حقوق خودشان حمایت کنند و طلب کنند که وقتی که یک نفر رئیس می شود مالکیت او در گویا که نزد دولت به قید گرفته شود و وقتی که از وظیفه می رود باز همه چیز آموخته دیده برآمده شود، نه اینکه مالکیت خودش، مالکیت دوستانش، مالکیت خویش و تبارش همش به قید گرفته شود. امروز ما میبینیم که رئیسان شهر، رئیسان ولایت ها، گویم که دادستان ها، دادرس ها و غیره ها که هستند همشان یک ماشین دارند، 10 ماشین دیگر به خویش و تبارهاشون، یک خانه دارند، 10 خانه دیگر به خویش و تبارهاشون. میلیون ها پول های تاجیکستان به دیگر گویم که با نام خویش و تبارهاشون است، به دیگر افشارها بیرون از تاجیکستان رفته ایستاده است. لیکن رحمانوف چی؟ پیش دولت عرب ها، پیش دولت چین، پیش دولت اروپا، پیش دولت روسیه، پیش دولت امریکا دستش در پیش 34 سال است طلب میکند که کمک کنید. ما براغون پول نیاز داریم، ما به این راهسازی پول نیاز داریم، برای کندن گویم که همون تونل ها پول نیاز داریم. دوست ها میلیون ها را برده ایستادن، میلیارد ها را برده ایستادن.
اگر که این همه گویم که قانون ویران کنی ها به نظارت گرفته نشود، میلیون ها میلیارد هایی که رحمانوف از دیگر کشورها طلب کرده آورده ایستاده است، فرض من و شما و فرزندان من و شما پرداخت خواهند کرد، برای که این قرض در گردن دولت میماند و دولت کی است؟ این من و شما هستیم، نه اینکه عائله. فرزندان من و شما است، این دولت است. درسته. اینقدر گفتنی بودم برادر عزیز. واقعا درسته برادر، الله حفظت کند. اذیت واقعا به همین شکل است و خدا کنه که انشاءالله به نظر تو، چون برنامه ما اوید به قضیه تاثیر اصلاح در یعنی که حیات امروزه سیاسی کشور، یعنی که به نظر خودت چگونه میبینی از نظرهای خودت، یعنی که کاری که اصلاح تا امروز کرده انجام داده ایستاده است؟ یک سوالی که میتونی هر شکلی که خود از دیدگاه خودت. بله، از همه خدمت های بزرگتر اصلاح همین من فکر میکنم که نه اینکه فقط برآمدهای ما و مشکلاتی که در جامعه تاجیکستان است به اونها اشاره کردن، بلکه از یکی گویم که خدمت های بهترین اصلاح و خدمت های همون نفرهایی که نامه ها از ناحیه ها از شهرها می نویسند، از همه بزرگترین خدمت را ان همون نفرها شهروندان جمهوری تاجیکستان از داخل تاجیکستان کرده ایستادند، نه اینکه من و تو. خیلی کمش رو کرده ایستادیم، لیکن اکثریت خدمتی که اونها کرده ایستادن برای چی؟ برای که اون مثال حتی که از شهر کانیبودان کدام نفر مثال نوشته در مسئله گیاه ها و غیره، مثال نمرهای اتومبیل و غیره، مثال یا که از دیگر منطقه ها نوشتن نام و نسب و هر چیزی که ساخته میتونیم، یعنی میگن که در کامنتاری ها فیسبوک یا اونجا اینا نامهای ساختن، یعنی ما همون چیزی که ایکانی بودم راستی تو خودت ایکانی بودمی همون چیزا وقتی میبینی همون چیزا میفهمی که همین چیز در کانی بودم چیز است. یک نفر دیگر میپرسی آیا همین طریق گپ است، همین حالت هست. بله همین گونه است. بله همین گونه است. برای که بعضی نفرهایی که او همون نامه‌نویس در همون جا نوشته است، اینقدر مثال گیاه ها از هر منطقه هستند یا که از هر قشلاق های گوناگون هستند، نام و نسب، مثال ادرس، مثال برادرش کی است، خواهرش کی است یا کی پدرش کی است، او چیزها را نمیداند و او چیزی که در بین مردم مشهور است اون نوشتگی است. از برای همین اکثریت همین گونه است که در گویم که شهر و ناحیه ها همون نفرها را میشناسند، لیکن گویم که خودشان را میشناسند، همچون گی، همچون پروکورور، همچون سودیا، همچون رئیس شهر، جانشین و غیره یا که کارگری گویم که انداز و غیره. بعدین اونها را چیکار میکنن؟ همون زیاده روی یا ظلم بالای مردم چگونه کرده ایستاده است، مثال چگونه مثال معامله نسبتی مردم کرده شده ایستاده است، همونها را می نویسند. از برای همین اون چیزهایی که در همین نامه ها می بیاید، البته نه اینکه گویم که فقط برای آگاه کردن مردم است، بلکه البته که مقامات مثال قدرتی جمهوری تاجیکستان، هم امنیت باشد، هم دادستان باشد، هم مثال وزارت کارهای داخلی باشد و غیره وزارت های جمهوری تاجیکستان، امروز من بدونم که اونها چیکار میکنن، اینها را همش را میآموزند. برای چی؟ برای که به این کمبودی ها بسیارتر با یک گفتن یک دو نفر اونها اینقدر توجه نمیدهند. وقتی که در نامه میبراید اونها میدونن که نه اینکه مشکلات وزارت کارهای داخلی را یک نفر نویسد، البته که گویم که همون سردار وزارت کارهای داخلی همون ناحیه یا که شهر میداند که این نامه را باز کی میخواند؟ دادستان میخواند، باز کی میخواند؟ امنیت میخواند، یا که رئیس شهر و دیگرها میخواند، یا که از جمهوری میخواند. و البته این گویم که نامه ها خیلی تاثیر میکند به تغییرات کادری و اصلاحات در داخلی گویم که همون وزارت ها یا که کلا که در همون ساختارهای دولتی. از برای همین این چیزی که بهترین چیزی که در گویم که اصلاح هست، از یکی بهترین هایش این نامه ها از ناحیه ها همین است. از برای همین من مطمئنم که
همین فعالیت ها برای منفعت مردم تاجیکستان است و از همون خبرهایی که مردم تاجیکستان یا که همون سخنهایی که مردم تاجیکستان برآمده یا حق خودشان را در همون یا که محل زیستشان طلب کرده نمیتوانند، با واسطه نامه می نویسند. البته آهسته آهسته چی می شود؟ سخنشان به همون این که گویم که در همون منطقه جای زیستشان سخنشان رفته می رسد، بلکه در ولایت و گویم که تا مرکز رفته می رسد. همین قدر گفتنی بودم. آواز نیست برادر. بله فهمیدم. خوب، بله درسته برادر عبدالله، سلامت باشید. بارک الله خداوند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلامت باشید برادر. خوب بیننده عزیز گرامی، واقعا هم همه آن چیزی که تا این دقیقه گفته شد، امیدواریم که الله سبحانه و تعالی وضعیت و حالت ما و شما را از این هم بهتر و خوبتر کند و خداوند پیروزی را نصیب این ملت کند و آن چیزی که ظالمان امروز انجام میدهند اینها هم سبب یعنی نهایتشون نمیخواد رحمان رو باید بفهمه که در مرگ یه نفری که با فرمون تو قتل کردگیش خیلی مردم خرسنده، مردمی بدخشان خرسندی توی دوران، مردمی مهاجر از بدخشان، مردمی عمومی، این نمیخواد یعنی که در هر یک مرگ از بین رفتن شما که اینها شاهدان الله در زمینن، انا همیخواد یعنی که قضیه را به همین شکل میتونن فهمیده و همون خاطر کار انجام تید که شما یعنی که در مرگتون این مردم خوشحالی و خرسندی نکنند. چرا این یک مسئله ای که یعنی که به شماتون دیده است، رستم بفهم، عزیزمو بفهم، آزاده بفهم، یتیمو بفهم، رمضان رحمزاده بفهم، نمیته معنی شاهدای خدا در زمینن و شاهدای خدا هر گپی را که میگن همون کار انجام میشود. پس در انجام عمل هاتون کوشش کنید به یک شکل نباشید که یعنی مردم در روز مرگتون یعنی که خرسندی و خوشحالی کنند و از مرگ شما نفسی آزاد کشند. برای اینکه مردم از مرگ شما نفسی آزاد نکشند باید شما ظالم نباشید. وقتی ظالم شدید پس فکر کنید که یعنی که ان همین خیلی نهایت خیلی بدی را شما ان شاء الله که انتظارید و این مردم شاهدان الله در زمینن و شاهدان الله در زمین همه کاری که انجام میتین اون یعنی که سبب و علتی یعنی بدبختی و ظالمی شما را برای ملت و مردم یعنی بازگو میکند و میفهماند. خوب، دیگر بیننده عزیز گرامی، تا اینجا برنامه منبر مهاجرمون به پایان میرسانیم و امیدواریم که الله سبحانه و تعالی عزت و شرف برای ما و شما نصیب و روزی بگرداند تا ما بتونیم کار انجام بدیم. خداوند نهایت نیک و وضعیت خوبی را که برای ما و شما لایق نیک و احوالی ما و شما بشود نصیب روزی بگرداند. الله تمام زندانی های بیگناه این ملت از زندان های منحوس رحمان و نجات بتید. الله تمام آن مردم بیگناهی که در زندان ها قرار دارند از زندان ها آزاد و جایگزین اون جایهای خالی مردم بیگناه انا همین مقامات دزد و غارتگر رحمان و الله سبحانه و تعالی بگرداند. خوب بیننده عزیز گرامی، همکاری را با اصلاح فراموش نکنید. در قضیه همراهی کردن با اصلاح همچنین و همه آنچه که میتونیم با یکدیگر انجام بدیم این در تکامل و در نوشتن و در معلومات های مهمی که باید انجام بگیرد در اونها ان شاء الله که کوتاهی نکنید تا اینکه بتونیم کارهای بهتر و خوبتری را انجام بدیم. در شبکه اصلاح لایف ابونه شوید. امیدواریم که در این چند روزه که تا منبر مهاجری آینده است علل اقل یعنی که 100 نفر یا از این بیشتر و کمتر ابونه شوید تا اینکه هر روز عددی یعنی افرادی که ما و شما را بیشتر میتونن ببینن و پیگیری کنند بیشتر و بیشتر ان شاء الله می شود. خوب، شما را به الله پاک میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.